خوب بیننده عزیز گرامی، دقت در صدا و صورت. امیدوارم که انشاءالله صدا و صورت به شکل خوب است و امیدوارم هیچ خلل در برنامه وجود ندارد. فعلا در فیسبوک نرفته است، ممکن حالا می رود، ولی در یوتیوب، در اصلاح میدیا و اصلاح لایف برنامه رفته است. در فیسبوک به شکل خوب مهم که دقت تا اینکه در رفت برنامه با مشکل مواجه نگردیم. بله نویسید اگر یگان خلل در برنامه دیده شد تو قبل از آغاز برنامه رفع شود و پس از آن انشاءالله که برنامه را شروع کنیم. خیلی خوب. با گذاشتن لایک ها در نشر برنامه همراهی کنید تا بتونیم عدد بیشتری ملت و مردم از وضعیت و حالت ها آگاه تر گردند تا اینکه خیلی خوب در فیسبوک فعلا به شکل خوب برنامه رفته ایستاده است. اگر مشکل در صدا یا صورت است حتما نویسید تا اینکه این مشکل در حال رفع کرده و خیلی خوب. فعلا در 10 گروه های فیسبوکی هم الحمدلله که نشر شد. خیلی خوب. خوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه‌ای که امروز می‌خواهیم تقدیم شما نماییم البته یک برنامه است که این بسیار حالت و وضعیت مبارزان در این تجسم یافته است و امیدواریم که برنامه فکری است و باید با دقت تمام آن چیزی که در این برنامه گفته می شود ببینید تا وضعیت و حالتی که ما در مورد مبارزه و در مورد ترک آن در این برنامه صحبت میکنیم تا اینکه وضعیت و حالت برای تمام ملت و مردم فهمتر و آشکار گردد. ما عنوان برنامه منبر مهاجر 420 را بس است مبارزه یا اینکه از مبارزه دیگر خسته شدم، دیگر مبارزه را ترک میکنم. بله واقعا بیننده عزیز و گرامی، امروز با یک جمله که میتواند آن برای بعضی ها خیلی درس خوب باشد و میتواند برای بعضی از افرادی که آنها ناموس و یا هویت ملی و دینی ندارند هیچ ارزش نداشته باشد. واقعا این جمله که دیگر از مبارزه خسته شدم، مبارزه را ترک میکنم، وقتی که بسیاری ها شنیدن ایرا یا حتی در دل بارها گفتند آخه چی میخواهد بگوید، یا اینکه بسیاری از برادران مبارزی که در این راه
سالهای طولانی هستند، از سال 2013 14 15 و همین طرف از 12 یا بعضی برادرانی که از آن قبل هم بر علیه این رژیم نمیخواستند که این رژیم دیگر در کشور باشد مبارزه را آغاز نمودند. بعضی ها تا سال 2020 21 19 بعضی ها تا سال 2022 داشت کردن، طاقت کردن و پس از اون گفتن دیگر یعنی بس کردم، من دیگر در پشت یعنی زندگی شخصی خودم میگذرم. کلمه ای که همیشه از زبان بسیاری از یعنی برادرانی که مبارز بودند و در یعنی مبارزه های آنها واقعا هم علنی و آشکارا بود، یا با بعضی از سیاست ها یا بعضی از تهدیدهایی که بر اون یا بر خانواده اون کردند دیگر مبارزه را به شکل بس کردند یا اینکه رفتند زیر بریا. بیننده عزیز و گرامی، انا همین لحظه ها که من مبارزه را بس میکنم برای هر انسان پیش می آیند و این مسئله نیست که بگوید من اینم یا آنم یا این مسئله پیش هر یکی از برادران و خواهران مبارز این ملت پیش می آید و هیچ مبارز نیست که روز خودش خسته احساس نکرده باشد. چرا ظلم را میبیند، مصیبت را میبیند، تمام مشکلات را میبیند، ولی او که یک مبارز است کاری که باید انجام دهد ملت و مردم را آزاد نماید یعنی نمیتواند کاری را انجام بدهد. اما سوال اساسی برای هر یک کدام ما و شما انا همین است که بعد از خستگی چیکار باید بکنیم؟ خسته شدی؟ بله میفهمم. خستگی را هر روز ما هم احساس میکنیم، این خوب میفهمیم و باید فراموش نکنیم که تاریخ نه آنهای نوشتگی‌اند که خسته شدند. افرادی که در طول تاریخ‌های گذشته خسته شدند تاریخ ننوشته بودند، یا تاریخ نگاران برای افراد خسته شده جز از اهمال و جز از اینکه آنها فراموش شده باشند دیگر چیزی برای آنها ننوشتند. تاریخ آنهای نوشتند که با وجود خسته شدند ایستادند و مقاومت کردند و ساختند و یعنی خودشان سوختند و ساختند. انا همین بود افرادی که یعنی در گذشته مبارزه و مقاومت کردند. در دنیا تا این سال و عصری که ما و شما بیننده عزیز گرامی زندگانی میکنیم میلیاردها انسان زندگانی کردند و خسته شدند، تنها برای زندگانی روزمره خودشون آنها کار کردند و عمرشان با همین به پایان رسید و مردند و امروز از آن خسته شده ها و برای ویژوانی یا اینکه عمرش بگذراند و زندگانی زن و فرزندش خوب باشد هیچ نام از آنها باقی نمانده است. چرا؟ چون آنها هم مثل حالی بسیاری از ما و شما را داشتند، زیستند ولی به اثر و به ایزی پای از دنیا گذشتند و هیچ نام در تاریخ های ملت های خودشان از آنها ذکر نام نشده است. بیننده عزیز و گرامی، ما خوب میدانیم که دیکتاتور محض انا همین روز را انتظار است. رحمانوف و افرادی که امثال رحمانوف هستند انا همین روز و انا همین حالت خستگی مبارزان را میخواهد و انتظار است. روزی که مبارز میگوید دیگر بس است، زیرا ظالم نه همیشه و زندان کردن مبارزان و آزاداندهشان غالب می شود، بلکه وقت غالب می شود که مبارز خودش از مبارزه دست کشد. وقتی که مبارز از زندانی کردند رحمانوف پیروز نمی شود. رحمانوف شکست خورده است که مبارز از زندانی کرده است، با ماده 307 با تهمت های دروغین مبارزه می برد پشت زندان. اینجا شکست مبارز نیست، مبارز کشته می شود، شکست نخورده است. مبارز بدار آویخته شدند در طول تاریخ، مبارز شکست نخورده است. ولی وقتی که مبارز از مبارزه دست کشید انا همان وقت رحمانوف و دیکتاتورانی که امثال اونها بودند پیروز شدند. چرا؟ چون که دیگر هیچ کسی مقاومت بر علیه ستم و بر علیه ظلم و بر علیه جبر و ستد اون نمی ایستد. از انا همین سبب است بیننده عزیز و گرامی که هر کسی که امروز با هر بهانه مردم به ناامیدی، کناره‌گیری و ترک مبارزه دعوت میکند باید بداند که عاقبت انا همین سخنها تنها به یک نفر نمیرسد. وقتی که تو میگوی من مبارزه را بس میکنم، وقتی که من میگم من مبارزه را بس میکنم، من خسته شدم، این قدر هوا گرم است، 40 درجه 42 درجه گرم است،
در این یعنی که واقعا هم حالت طاقت فرسا، یعنی که برنامه کردن، شیشتن، صحبت کردن، خسته شدم، من میخوام کم استراحت داشته باشم، کم میخوام که امرم به جای رسیده است، میخوام یک کارهای دیگری بکنم. ولی انا همین است، این سخن من تنها تأثیر به من ندارد، تأثیر این و افراد دیگری که آنها آزادی میخواهند دارد. پس قبل از این که از مبارزه خسته شدم میگویی باید تو فکر کنی که انا همین سخن تو یک تأثیری، یک زهر هست برای افراد دیگری که آنها تو را میبینند، آنها تو را الگوی خود قرار دادند، آنها از تو شجاعت، از تو ایستادگری و از تو متانت میخواستند. اما تو در حال میگویی که خسته شدم. خسته شده با آزادی با آسانی میتونی نباشی، ولی همون سخن زهرداره که تأثیری منفی دارد، انا همون را نباید شخصی که مبارزه میبرد در نزد مردم علنی و مانندی که همین نام برنامه‌ای که گذاشتم، دیگر از مبارزه خسته شدم، مبارزه را ترک میکنم، نباید بگویم. وقتی شخص معروف یا فعال عقب نشینی میکند، بسیار آدمان دیگر نیست سخت رو افتاده میشوند، واقعا هم نمیخواهند دیگر این حالتی لیدر یا مبارز یا شخصی که اون در مبارزه است از اون چنین سخنی را نمیخواهند بشنوند. دشمن باشد انا همه را نشانه ضعفی مبارزه و جامعه می حسابد و پس از اون دیگر شراب را میکشد و سیگارت در لب دهن خنده کرده قفس میزند. چرا؟ چون که دیگر در مقابل ملت و مردم پیروز برآمد. مبارزه تنها بیننده عزیز گرامی با سلاح نیست. مبارزه یک سخن حق است، یک نوشته راست است، یک دلیل درست است، یک دستگیری یکدیگر و در بر یکدیگر ایستادن است. اگر انا همینها قطع شوند، جامعه تدریجاً آهسته آهسته به خاموشی عادت میکند و دیکتاتور هر روز از خاموشی و ایستادن مبارز قبط گوش میگیرد و ظلم و ستمش را ادامه خواهد داد. البته انسان میتواند بیننده گرامی برای طبابت، برای عائله، برای استراحت مدت فعالیت کم کند. این طبیعی است، چون انسان است و انسان کم راحت میخواهد. اما وقتی انسان اعلان میکند که دیگر حق را نمیگوید و دیگر مبارزه نمیبرد، او تنها خود را کنار نمیکشد، بلکه به دیگران نیز پیام ناامید کننده میدهد. امروز تاجیکستان با استواری نیاز دارد، با انسان‌هایی که آنها واقعا هم استوار است نیاز دارد، که با وجود مشکلات عقب نمی نشینند، زیرا هر تغییراتی که در تاریخ با وجود آمده است محصول ایستادگی آدمان بود است که می توانستند تسلیم شوند، اما مردانه ایستادند، دار را پذیرفتند، پشت میله های زندان را پذیرفتند، چون استاد سید عمر حسینی، چون استاد محمد علی حید، چون استاد زبیدالله رازق شهید و چون صدها و هزارها برادران دیگری که پشت میله های زندان را گرفتند، اما نگفتند که ما از این راهی که در مقابل این رژیم گرفته ایم خاموش خواهیم نشست. چرا؟ چون آنها شیران نر این ملت بودند و هستند که به خاطر ایستادگری در مقابل ظلم و ستم سخن نگفتند که نه ملت را خسته کند و نه اینکه خالقشان را از خودشان ناراضی سازد. منم بیننده عزیز گرامی مثل هر انسان روزهای سخت، فشار، تهدید، خستگی، ناامیدی را هر روز از سر میگذرانم و سالهاست که گذرانده ایستادم، اما هر بار با خودم همین سوال را میدهم: اگر من دست از مبارزه کشم، پس حق این ملت کی طلب میکند؟ از خودم میپرسم تنها آیا ملت تاجیک یک من را دارد؟ ملت تاجیک عبارت از 10 میلیون یا اینکه بیشتر و بیشتر و بیشتر است از آن، ولی تنها من از این ملتم که باید در مقابل این رژیم مبارزه برم تا اینکه ملت خود را از دست این ظالم، از دست این ضحاک آزاد نمایم. تنها منم؟ نه، این ملت بسیار افراد دارد، عالمان و نخبگان و بزرگان دارد که می توانند بر علیه ظلم و استبداد مبارزه برند. اما باز هم میگویم ای الله، تو مرا
در این راه گماشتگی و این اختیار توست و تو مرا به سوی قوم و ملت و مردم فرستاده که تا اینکه آنها را از خواب غفلت بیدار نمایم، تا اینکه به آنها حق را از باطل جدا نمایم، تا اینکه به آنها بفهمانم این زندگانی که زیر یوغ و استبداد یک رژیم قرار دارد این زندگانی با سعادت و این زندگانی خوب و خوشه که ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار که دعای در قرآن است، کلام توست، هرگیز این مصداقیت به حال این ملت نخواهد کرد. چنانه که در قرآن الله سبحانه و تعالی گفته است ولا تنس نصیبک من الدنیا، از دنیا نصیبت را فراموش مکن. نصیبت را از دنیا فراموش نکردن خوشی ها و محاسن زندگی و آن چیزی که یک انسان آزادانه میتواند زندگانی با سعادت داشته باشد، خالقش را عبادت کند، آنچه سخن حق هست بگوید، آنچه که برای او دینش، شریعتش، اللهش، قرآنش، کتابش، فرهنگ ملت و تمدنش برایش گفته است آن را آزادانه رعایت کند. ولی وقتی که تو زندگانی با سعادت دنیا را نداری، پس تو نمیتوانی با مانند ملت های با شعور و با شرفی که زندگانی با شرف دارند داشته باشد. انا از همین جهت، از همین خاطر است بیننده عزیز و گرامی که من نه برای اعلان ترک مبارزه بلکه برای گفتن یک حقیقت، بلکه برای آشکار کردن نگفته شدن انا همین سخن این برنامه را تشکیل کردم تا اینکه عنوان این برنامه چنین باشد و آنهایی که از مبارزه خسته شدن از این برنامه درس بگیرند. بله، اصحاب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که در رکاب آن اختر تابناک رسالت می نشستند و از سخنان گوهربار او که وحی الهی برای امت و برای اصحاب خود می آورد و پس از رفتن او و رحلت جانگداز او دیده بیننده عزیز و گرامی که اصحاب آن حضرت هر هفته، در یک هفته چند روزه می شیشتند و میان خود مدارسه می کردند تا اینکه مبادا یک چیزی را ترک نکرده باشند. مبارزه بیننده عزیز و گرامی می تواند انسان را خسته کند، مبارز می تواند خسته شود، اما نباید تسلیم شود. بله، مبارز خسته می شود، مبارز آزار می بیند، مبارز تحقیر می شود، مبارز دیوانه گفته می شود، مبارز را تمام اتهامات بر رویش می کنند، اما نباید تسلیم شود. مبارز با تمام سختی هایی که می کشد اون یک پیش برنده جامعه و نبض جامعه های خود هست. نباید مبارز تسلیم دیکتاتور شود، نباید مبارز دست از مبارزه بر علیه ظلم و استبداد را ترک کند. مبارز میتواند خسته شود، مبارز نمیتواند تسلیم یک نظام دیکتاتوری شود. شاید بیننده گرامی قدم ها سست می شود اما راه نباید ترک شود. شاید انسان استراحت کند اما هدف نباید دیگر فراموش گردد. نباید فکر اینکه او باید از مبارزه رود را در پندار خود جای دهد. بیایید یکدیگر را بیننده گرامی به استواری، به صبر و ادامه راه حق همیشه و همیشه خاطر نشان کنیم و دعوت نماییم، زیرا ظالم از استواری این مردم بیشتر از همه می ترسد و بیشتر از همه حراسی رحمانوف از استواری و متانت ما و شماست. پس نباید در این راه ما خستگی را پذیریم. چرا؟ چون پیش راه ما یک دیوی غول پیکر است که این ملت را با قبضه های آهنین خود داشته است و میخواهد که از ما هر چیزی که میخواهد بگیرد و به منفعت خودش آن را حل نماید. هرچی فکر نمودم در قضیه این که از اصحاب رسول اکرم برای متانت و استواری آنها برای مبارزین یک صحبت های از حیات آنها نمایم تا اینکه یک درس برای این مبارزین و برای این ملت باشد. اما با خود گفتم بیا از
وضعیت و حالت پیامبران الهی و مشکلات و مشقتی که آنها داشتند برای این ملت، برای این مردم بگویم، تا اینکه باشد یک سبق و یک درسی که مهم هست برایشان رسد، برایشان گفته شود، برایشان القا شود، تا اینکه بفهمند الله سبحانه و تعالی چقدر پیامبر را برگزید و برای بشریت و برای بنده هایش ارسال نمود تا که راه حق را برای آنها راهنمون شوند. از حضرت نوح علیه السلام را ببینید که پیامبر الهی که بزرگترین سالهای عمر خود را در دعوت سپری کرد. حضرت نوح علیه السلام عمری طولانی دید و دعوتی خیلی زیاده برای قومش کرد. اول در این مسئله می توانیم که بعضی حالتها از زندگانی حضرت نوح علیه السلام را همچون مثال بیاریم. چنانه که امروز بعضی ها بعد چند سال میگن که خسته شدم دیگر مبارزه نمیبرم، اما نوح علیه السلام چند سال مردم را دعوت کرد. البته باید افرادی که از تاریخ پیامبران الهی قصه های آنها را چه در قرآن و چه در قصه ها و کتاب های جداگانه خوانده اند دیگر باید بفهمند. چنانه که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره عنکبوت برای ما آشکارا فرموده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فيهم 1000 سنة الا 50 عاما فاخذهم طوفان وهم ظالمون. این مهمترین نقطه است که برای فردی که مبارزه میبرد و سپری شدن 950 سال دعوت کردن و پس از اون ما آمنوا الا قلیلا. الله سبحانه و تعالی میگه و انا همین خیل ما نوح به سوی قومش فرستادیم، پس او در میان قومش 1000 سال مگر اینکه 50 یعنی 950 سال دعوت کرد و ایستاد و دعوت کرد. آنگاه وقتی دید که آنها فایدهشان ندارد دیگر بعد دعا کرد، دعای معروف خود را کرد. آنگاه طوفان آنها را فرا گرفت در حالی که ستمکار بودند. ببینید بیننده گرامی، 950 سال، نه 9 سال، نه 19 سال، نه 50 سال، 950 سال مردم برای خدا دعوت کرد. باز الله سبحانه و تعالی در سوره نوح که واقعا هم خیلی زیبا فرموده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قال رب انی دعوت قومی لیلا و نهارا فلم یزیدهم دعایی الا فرارا. الله اکبر. نگاه کنید، ما میگیم تاجیک نمیفهمه، تاجیک گپ گوش نمیکنه، تاجیک میگیم که رحمانوف دیکتاتور نمیفهمه، ما میگیم که حقه، رحمانوف باطله. نگاه که الله از زبانی از حالت وضعیت قوم موسی دعوت میکنه. حضرت نوح میگه قال رب انی دعوتهم قومی لیلا و نهارا، انی دعوت قومی لیلا و نهارا، من دعوت کردم قوم شب و روز. ای پروردگار من قوم خودم شب و روز دعوت کردم، اما دعوت من جز یعنی که از من فقط فراری شدن گریختن، فقط من میدن میگریختن. یعنی حضرت نوح علیه السلام تنها یعنی که روزانه نبود، شب و روز دعوت میکرد، شب و روز دعوت میکرد. بازم الله سبحانه و تعالی در مورد حضرت نوح میفرماید، بازم در سوره نوح: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ثم انی دعوتهم جهارا ثم انی اعلنت لهم و اسررت لهم اسرارا. بعد از اون من دعوت کردم قوم، یعنی که آشکارا دعوت شو کردم، بازم آشکارا گفتم شو، هم پنهانی با مردمم سخن گفتم، هم دعوت و آشکارا کردم یا الله، هم پنهانی. انا اینا میگن استواری و دعوت کردن. بعضی ما خسته شدیم، مردم نمیفهمه، خیال کس که من که مبارزه بر مردم میان در پیش من گل دسته میکنن، میستن قطیم سلفی صورت میگیرن، میبینن میگریزن که تو مبارزی، یک قطی تو ببینن وضعیت بزرگ میشود. در آلمان بودیم، یه باشه تاجیک دام راه گذشته سبود دیدمون، بعد نگاه کردن که تاجیکه، گفتیم باشه گفتن یا صورت بگیریم، بعد صورت گرفت، بعد صورت گرفته، بعد نگاه کرد که در درون تلفن دیدم با فیلم بشورا قرار تلفن های دستش بغلطه، بعد گفتن که شناختیمون، بعد گفت که
آها هم نمیدونه چی بگه، رنگی که آدمی که گنگ میشه و هم تریه. شما فکر داره که مردم وقتی شما مبارزه میبره مردم مثل قطعی شما سلفی صورت میگیرن؟ نه، مبارزه رو تو برای الله بر، مبارزه رو برای پیروز شدن بر، نتیجهش در دست الله هست. این دعوت حضرت نوح علیه السلام کار بازی نبود. ببینید که حضرت نوح علیه السلام وقتی که دعوت کرد، دعوتش دعاش قبول نشد، یعنی که دعا کرد بر علیه قومش، گفت یا الله لا تذر على الارض من الكافرين ديارا انك ان تذرهم يضلوا عبادك. یا الله دیگه از زمین نمونی. را گفت اگر یورا بگذاری همه را گمراه میکنی بدبختو. گفت بعد الله گفت تکشتی بشی. بعد از اون بچه‌ش گفت بیاد با تکشتی سوار قدیما تا اینکه چی گفت انا بالای کوه میبرم یعصمونی من الماء، از آب من نجات میتیم. ببینید دعوت کرد ولی حتی فرزندش دعوتش اجابت نکرد. 950 سال وقتی که حضرت نوح میگه انه ابنی، فرزندی منه، الله میگه او فرزند تو نیست، او عمل غیر صالحه. حتی حضرت نوح طرف بچهش میگه یا ابنی ارکب معنا، در قرآن واژه مخصوصه که ارکب معنا، ارکم معنا. مفسرین میگن حضرت نوح وقتی بچهش در آب غرق شدنش احساس میکرد که از کشتی میره و پیغمبر میدونه که آب بلند شده است، همه مردم تای آب میمونن. ارکم معنا، فکرش جنبید وقتی بچهش در درون آب میفهمه که از بچه‌م غرق میشه. ببینید صبری حضرت نوح، ببینید 950 سال دعوت کردن، ایمان آوردن کمی از مردم. مسئله عادی نیست. هر یک انسان مبارز باید فکر کند که مبارزه ای که میبرد برای چی است. ما برای پول مبارزه برده هستیم، ما برای چی مبارزه؟ ما برای آزادی از یک دیکتاتور، از یک ظالمی که ملت و مردم را به بدترین وضعیت آورده است قرار داده است. قصه حضرت نوح خیلی جالب و خیلی مهم است برای افرادی که از دور شدن متی نصر الله، چون که پیامبر میپرسیدن کی است نصرت خداوند، یعنی که هر یک روز پرسیده میشه. همین سوال یکم گپ میشه و انا همین چیزی است که همیشه و همیشه میپرسن. حضرت ابراهیم علیه السلام، یک بار دقت کنیم در حیات حضرت ابراهیم که تنها با یک پادشاه روبرو نبود. حضرت ابراهیم با نمرود، تمام جامعه، تمام مردمش مقابل حضرت ابراهیم علیه السلام بود. او را به آتش بزرگ پرتافتند، اما الله فرمود قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. الله سبحانه و تعالی با طرف آتش گفت ای آتش بر ابراهیم سرد و سلامت باش. نتیجه صبر و توکل او به الله بود. این قضیه عادی نیست. وقتی که حضرت ابراهیم میخواستن در آتش اندازند، حرقوه وانصروا آلهتکم، بود آتشش بزنه و خداهاتون کمک کنه. وقتی که قومش گفتن، بعد از اون حضرت جبرائیل آمد تا اینکه حضرت ابراهیم چیز سوال دارد از اون. واقعا خیلی عجیب است. حضرت جبرائیل آمد گفت از الله سلام برای تو میرسانم و آیا خواهش داری که خواهشت برآورده شود؟ گفت بله من خواهش دارم، ولی از تو خواهش ندارم، از الله هم خواهش دارم. من خواهش دارم ولی خواهش من از تو نیست، خواهش من از الله هم است. من نمیخواهم که از کسی جز الله خواهش داشته باشم. ببین دقت بکن در کلماتی که وقتی که صدق میگیم، وقتی اخلاص میگیم، صدق و اخلاص تنها از افرادی که خالص کارشون میکنن و مخلصانه از اللهشون عبادت میکنن. خداوند انا همین خیل یعنی که بنده های مؤمن شه نجات میدهد. قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم، گفتم ای آتش خاموش شو، یعنی خنک شو، سرد شو و سلام برای ابراهیم، یعنی سلامتی، یعنی که تو این که حضرت ابراهیم سلامت باشد. نتیجه صبر و توکلش به الله بود. در قضیه دعوتی امروزه ما، یعنی که عملهایی که پیامبران الهی کردند خیلی زیاد است. از عملهایی یعنی که انجام کردن، مبارزه بردن، یعنی که حضرت موسی هست مثلا که بر علیه فرعون مبارزه بود.
یعنی که کارهای خیلی بزرگ انجام دادن، اما به مصداقیت امروزه برنامه ما و به مصداقیت آنچه که دیگر از مبارزه خسته شدم، ما حضرت یونس مثال مهم برای این برنامه امروز ما اختیار کردیم که حضرت یونس یا ذوالنون یکی از پیامبران الهی، یکی از پیامبران اولوالعزم است که یعنی که در وقت اثنای دعوتش با یک مشکلات مواجه گشت که دقیقاً با این وضعیت امروزه ما یعنی سازگار است. حضرت یونس علیه السلام الله سبحانه و تعالی او را به سوی شهر نینوا از سرزمین یعنی موصل یا اینکه همون عراق، الله سبحانه و تعالی به نینوا پیامبرش فرستاد و سالهای طولانی مردم دعوت کرد به عبادت الله یگانه و ترک بت پرستی و ایمان آوردن دعوتشون کرد. اما قوم حضرت یونس علیه السلام دعوت پیامبر نپذیرفتند و گفتند که ای یونس تو دروغ میگوی و به کافریشون و سرکشیشون ادامه دادند. حضرت یونس علیه السلام قومش از عذاب خدا ترساند و گفت که اگر توبه نکنید ای قومم پس از 3 روز عذاب خدا بر شما نازل می شود. وقتی روزی وعده شده عذاب الله، چون که وعده میکرد الله، وقتی روز این وعده شده الله نزدیک شد، نشانه های عذاب الله در آسمان پیدا گردیدند. در همین وقت تمام مردم ترسیدند و فهمیدند که پیامبرشون راست میگه. خوب دقت کنید، مردم فهمیدند که پیغمبرشون راست گفته است از حضرت یونس، ترسیدند. همه مردم از شهر بیرون شدند و بین هر مادر و فرزندش و مانند روز قیامت جدایی انداخته شد. یعنی پدر مادر گم شد، مثلا که گفتی گپا فرزند از مادر گم شد، بچه‌ها همیتا جدایی شد، تا اینکه مردم گریه و زاری بیشتر کردند، به سوی خدا گشتند و دلهای شکسته به درگاه الله بازگشتند و توبه کردند و استغفار کردند و با اخلاص از خداوند طلب بخشش کردند. خداوند توبه قومش پذیرفته و عذابی که برای آنها نازل کرده بود از آنها برداشت. میخواست که عذاب بزند، ولی وقتی که توبه مردم دید، تضرعشان ندید، بخشش از الله پرسیدن، توبه کردند، یکی این وضعیت حضرت یونس آگاه نبود، یعنی که از همین حالتی که قومش برمادن، چون که او دیگه منتظر عذاب بود، نشانه های عذاب الله دیده شده بود و گفت که خلاص دیگه آیا از عذاب الله یگان کس میگریزه؟ حضرت یونس دیگه گفت خلاص که دیگه عذاب میآید، هر چی استود دیگه نتونست طاقت کرده و حضرت یونس پیش از اون که یعنی که از الله هر پیامبر کاری که میکنه از الله اجازت میگیره. وقتی وحی میفرسته رسول اکرم حتی برای هجرت کردن از مکه به مدینه تو اجازت هجرت نگرفت، یعنی که هجرت نکرد، چون که پیامبران الهی انتظار وحی و انتظار اذن الله، اجازت الله به خاطر ترک کردن منطقه، به خاطر رسالتی که ارسال شدگی است از الله اجازت میگیرند و بعد از اون شهر یا که از اون منطقه خارج میشن یا هر کاری که میخوان بکنن. ولی حضرت یونس انتظار دیگه، یعنی چون انسان دید گفت که جمعیت موزی عذاب میزنم مردم، منم خطیشو میشم و یعنی که ایمیانی همون مردم باید بگریزم. من گفت مردم دید که هم اوسی خلق یگان عذابی هم تریه گرفتم بین مردم و این بیچاره حضرت یونس علیه السلام یعنی که از روی اجتهادش کرد، گفت که اگر اینجا باشم عذاب میرسه و یعنی که الله سبحانه و تعالی انا همین حالت حضرت یونس گرفت و امتحانش کرد که بدون اجازه پست ترک کرد، بدون اجازه از قومش خارج شد. با وجود همین یونس علیه السلام هیچگاه از رحمت الله سبحانه و تعالی ناامید نبود و عبادت پروردگارش هرگز ترک نکرده بود. او به ساحل رفت، به نزد بحر و با یک کشتی که پر از یعنی که سواره بود، در همون کشتی رفت شیشت حضرت یونس. و چنانه که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره صافات در این قضیه میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اذ ابق الى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه حوت وهو ملیم. انا همین وضعیت الله سبحانه و تعالی در سوره صافات میگه وقتی که با کشتی پر مسافرو رفت، پیش هم درون کشتی پری یعنی که راکب بود یا پری همون آدمایی که در کشتی شتگیان، پس قرعه انداختن و او از جمله کسانی بود که ژیربیت میگه، چی میگن همون قرعه، یک
چیزا می نویسن کدومی که برای تو اینکه نگن که نامردی شده است، اون که قرعه پرتویی شد میگه و او از جمله یعنی که همو افرادی که قرعه با نامش برمد همو بود و در درون اوش پرتوفتن، در حالی که خچه ملامت میکرد به کاری کردگیش. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میگه وقتی یونس علیه السلام با کشتی نشست و کشتی ای حرکت ایستاد، با در درون کشتی شیشت، کشتی دیگه نرفت، حرکت نکرد، راست چپش حرکت میکرد اما پیش نمیرفت، این طرف میرفت او طرف میرفت، نه که پیش نمیرفت کشتی. و همو یعنی که کشتیبان هم طرفی نگاه کرد و گفت که کشتی مو چه اشتگیه که ما نمیدونیم که در کشتی مو چی گپه. یونس گفت در این کشتی یه آدم اشتگیه که پیش از اجازت پروردگارش از نزد قومش برمدگیه، تا اون وقتی که او از کشتی خارج نشود کشتی نمیرود دیگه. و حضرت یونس فهمید که خود شای همو مردم گفتن ای پیغمبر خدا ما هرگز تر به بحر نمی اندازیم. مقصدش بود که یه آدمی که در درون کشتیه، بعضی روایت دیگر میگه در درون یه آدم اشتگیه که یعنی که از چیش گرفت است، از همون یک غلام از رئیسش گرفت است، از همون از مالکش گرفت است، یعنی که به همین شکل گفت که من در آب پرتوی. مردم گفتن که نه ما هرگز تر پیغمبر خدا در آب نمیپرتویم. حضرت یونس گفت بیا قرعه بپرتویم. جربت چه همون چیزی که مقصد قرعه پرتوی، قرعه پرتوی سر شد، قرعه را انداختن، نام یونس برمد. گفتن این دفعه نشید یا دفعه دیگه با میکنیم، دیم بار قرعه پرتوی با نام حضرت یونس برمد. گفتن خیلی سیم بار میکنیم، سیم بار هم پرتن قرعه را، بازم نام حضرت یونس اومد. انا وقت یعنی که وقتی که نام حضرت یونس برمد، حضرت یونس فهمید که امر خداونده، پس خچه با بحر انداخت دیگر یگون طرف ایسوس نگاه نکرد. در همین وقت که حضرت یونس در درون آب پرتافت، وقتی در حالت در درون آب غلطاندنش موهی بزرگ اومده، خداوند برای همین کار و موهی را آماده کردگی بود و در داخل موهی فروش بود و در شکم موهی یونس علیه السلام خچه در میان سه تاریکی و تاریکی شکم موهی و یعنی که تاریکی بحر و تاریکی شب. در همین وقت بود که حالت به الله سبحانه و تعالی یعنی که در همین حالتی که حضرت یونس قرار داشت به الله رو آورد و دعای معروفی که در قرآن تا امروز هست، ولی با این لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، ولی این نه با اون شکلی که ما با زبانمون میگیم و با دلمون اینا تصدیق نمیکنیم که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، گویش با زبانی که با قلب احساس نمیکنیم و به همون خاطر این ما را یگان تاثیر نداره این آیت. چرا؟ چون ما با قلب و با اخلاص نمیخونیمش. وقتی که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین در سوره انبیاء آیت 87 سوره آیت انبیاء هست، وقتی که امیر خوند در شکم ماهی صدای تسبیح تمام موجودات را میشنید و پیوسته پروردگار یاد میکرد. واقعا هم خیلی جالب است نه؟ بعد از اون الله سبحانه و تعالی بازم در سوره صافات میگه که در سوره صافات میگه فلولا انه كان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعثون. اگر میگه حضرت یونس از جمله تسبیح گویان نمی بود، تا روز قیامت در شکم ماهی حضرت یونس قرار میگرفت. برای یک تخلف کردگیش که یعنی که از پست گرفت و اجازت از الله نگرفت، ترک کرد و گفت من خسته شدم قطعی مردم گپ گوش نمیکنم. در همین حادثه حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه یک روایت که از پیامبر خدا روایت میکند، حضرت انس میگه هنگامی که یونس علیه السلام با همین کلمه ها چه دعا کرد و لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، به سوی عرش دعاش برآورده شد و فرشته ها گفتند که ای پروردگار ما، ای الله ما، انا همین آواز ضعیف و آشنایی است که از سرزمین بیگانه اومده است، همین آواز ما میشناسیم، همین آواز میشنویدیم ما، ولی حاضی از او سرزمینی که آواز می اومد او سرزمین نه اومده است. الله فرمود آیا او را میشناسید؟ گفتند که نه ای پروردگار او کیه؟ گفتند الله فرمود او بنده من یونس است، همون کسی که همیشه عملهای صالحش به سوی من بالا می آمده و دعاش همیشه قبول می شد. فرشتگان گفتند ای پروردگار آیا به خاطر عبادت هایی که او در روزهای یعنی که آسایشته و در روزهای خوبی که داشت انجام میداد، امروز او را از این بلا نجات نمیتی؟ الله فرمود بله نجاتش میتیم.
پس الله با ماهی امر کرد و ماهی یونس علیه السلام در ساحلی همون بحر چیکار کرد؟ یعنی که از دهنش بیرون پرتافت. سلمان فارسی رضی الله عنه در حدیث صحیح که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده میگه اگر انسان در روزهای یعنی که خوب و در روزهای نعمت، در روزهای آسایشتش خدا را زیاد یاد کند و ذکر کند و او را حمد بگه، پس وقتی که گرفتار مصیبت می شود، الله وقتی که طلب میکند در حالت مصیبتش، فرشتگان میگن این آواز آشنایی است که الله به ما رسیده است. چون که در حالتایی که اما زندگیش 100% بود، نه خدا را ذکر میکرد، نماز دیگه بازوری میخوند، یگان وقت با نماز هم دیر میخوند، ایجا ذکر قرآن خواندن دیگه پل داره، تمام دیگه هم ماشین بهترین دیگه خدا رو برای چی یاد کنه؟ او همه است که لازم بود دوره دیگه. وقتی که در مشکلات میزنه، وقتی تو خدا را یاد کردی، دعای تو و صدای تو شنیده نمیشود. ولی وقتی تو در حالت آسایشتگی الله از ذکر میکنی، پس در حالت مصیبتت الله دعای تو را در حال قبول میکنه. و میگن که انا همین آواز شناسی است که از یک بنده معروف بود به ما میرسد. اما اگر شخصی که در روزهای نعمتش خدا را یاد نمیکنه و او را حمد ثنا نمیگه، پس از اون به مصیبت گرفتار شود. اگر الله بخواند، فرشتگان میگن این آواز ناشناسه، ما این را نمیشناسیم. یعنی که تصدیق ذکر تر ملائکه الله میکنن و اگر صدای تر نشناسن میگن ما این را نمیشناسیم. همین حدیث باور کنید درسی بزرگی است برای ما که در حالتهای آسایشتمون همیشه به الله یعنی که رو با طرف الله کنیم، تا اینکه آوازی آشنای ما در روزهای سخت و سنگینمون توسط ملائک تصدیق و به الله سبحانه و تعالی برسد که بگن انا همین آوازی شناس است، نگن ملائک این آوازی ناشناس است. الله سبحانه و تعالی در سوره انبیاء برای حضرت یونس میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. بله، الله سبحانه و تعالی در این آیت میگه که پس دعای یونس یعنی که اجابت کردم و او را از اندوه و غمی که در داخل ماهی بود نجات دادم و انا همین خیل مؤمنا را نجات میدیم. این تنها برای حضرت یونس نیست، این دعا برای من و توست، این سخن الله برای من و تو است که و کذالک ننجی المؤمنین، و این چنین ما مؤمنا را از مصیبت هایی که در اون واقع میشوند نجاتشون میدیم. پس الله با ماهی امر کرده، ماهی یونس علیه السلام در لب بحر و در ساحل پرتافتش، در حالتی که بسیار ضعیف و ناتوان بود. وقتی که خود که در درون ماهی خودتون بیستین فکر کنید چقدر حرارت، چقدر یعنی که وضعیتی بد، و الله سبحانه و تعالی براش یک درخت با نام یقطین که این روزها ما و شما او را با نام کدو، درخت کدو را یعنی که براش در همون ساحل چکار کرد، در همون ساحل براش رویانید و یعنی که تا که برگای کدو چون کلانن یعنی که سویش کنه و از همون خودی کدو هم بخوره و قوت بگیره. حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکند از در صحیح هم آمدگی که وقتی ماهی یونس علیه السلام از شکم خودش بیرون آورد، او مثل یک کودک نوزاد بود، یعنی بی لباس، ضعیف و ناتوان آورد که یعنی که دیگه یگان خیلی حرکت کردن نمیتونید. الله با بالای او درخت یقطین کدو را یعنی که رویانید که در سایه همو کدو یعنی که یعنی چیکار کنه، برگش سایش کنه و از همو بخره. و یعنی که الله برای او یک بز صحرایی را روان کرد که هر صبح شام نزد حضرت یونس می آمد و از شیرش می نوشید تا اینکه قوت بگیره. و ابن کثیر رحمت الله علیه میگه بعضی دانشمندان چند حکمتی او رویانده شدن درخت کدو را ذکر کردن. کدو خیلی زود می سوزه، اما تون میدونید که می پرتوش درو می سوزه و برگای کلان داره کدو و سایه خوب هم داره و پشه، پشه یگان چیز حشرات در جایی که کدو باشه نزدیکش نمیشوه. و کدو خوب دیگه معلوم است که غذا دارد، دانش میتونید یعنی که استفاده برای خشک شوه، یعنی هم خودش هم دانش خورده میشود، خام خورده میشود و پختگی خورده میشود. تمام قسمای میوه یعنی که پوست و حتی برگش فایده آور خوردنیه. و ثابت شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کدو را خودش دوست می‌داشت و هنگام خوراک خوردن یعنی که پاره های کدو را از اطراف طبق جستجو میکرد تا اینکه کدو بخوره. پس یعنی که ببینید که چقدر
عجیب است. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه در روایت دیگری از رسول اکرم روایت میکند که الله به یونس علیه السلام درخت یقطین کدو را رویاند تا در سایه همو قرار بگیرد و وقتی آن درخت خشک شد یونس علیه السلام گریه کرد. وقتی که کدو خشک شد امر کرد الله که کدو خشک شد. وقتی کدو خشک شد حضرت یونس گریه کرد. برای چی؟ برای اینکه منبع رزق تمام شد دیگه، سایه نیست دیگه، کدو نمیبروید دیگه، یعنی که دیگه هیچ نیست. الله سبحانه و تعالی به یونس وحی کرد که با درختی که خشک شده است گریه میکنی ای یونس، اما بر زیاده از 100,000 نفر انسانی که من میخواستم همونها را هلاک کنم گریه نکردی؟ نگاه کنید الله چقدر بندش دوست میداره. وقتی که میگیم الله بندش دوست میداره انا همین از کلمات، یعنی ای یونس تو با درختی که خشک شد برای خشک شدن همو گریه کردی، ما 100,000 آدم کشتنی بودم من، یعنی که به عذاب گرفتارشون کردنی بودم، تا اوجا گریختی رفتی تو برای کدو گریه داری، برای مردمی که من میکشتم شو برای او تو گریه نمیکنی؟ چرا گریه نکردی؟ برای کدو را خشک شدنش گریه کردی، ولی برای 100,000 نفری که من یعنی که 100,000 او یزیدون در قرآن میگه، یعنی که تو در این حالت چرا گریه نکردی؟ یعنی که الله سبحانه و تعالی نگاه کنه چگونه در جاهای دقیق و یعنی که پند می آموزد برای ما و شما تا اینکه بفهمیم که مبارزه چگونه است و ترک مبارزه چگونه مؤاخذه شدن ها دارد. انا همین است شخصی که میداند قدرت و رحمت الله بر بنداش. اذ ناده و هو مکذوم میگه در قرآن در سوره قلم، وقتی که پروردگارش ندا کرد در حالی که از غم و اندوه آدم وقتی که میگه کو دیگه پرشیدگیم جانم دمجه اومدگی، یعنی که اذ ناده و هو مکذوم، وقتی که پروردگارش ندا میکرد، داد میزد، صدا میکرد، نجده میخواست، کمک میخواست، در حالتی که از غم و اندوه پر بود حضرت یونس، یعنی او در شکم ماهی بود در جایی که هیچ نشانه نجات دیده نمیشود. با وجود انا همین به فضل رحمت الله امید داشت و با پروردگارش گمان نیک می بود. پس الله سبحانه و تعالی دعای حضرت یونس اجابت کرد و چی میگه؟ لولا ان تدارکه نعمت من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. الله سبحانه و تعالی در سوره قلم میگه که اگر رحمت پروردگارش با اون نمیرسید حتما در صحرا پرتافته میشد، در حالی که ملامت شده هم بود و هو ملیم، در حالی که ملامت، یه آدمی که پست ترک میکنه او ملامت شده است دیگه. الله سبحانه و تعالی او را به رحمت خودش فرا گرفت. نگاه کنید به رحمت خودش بازم فراش گرفت و از همین خاطر است که امتحان های الله وقتی که انسان نجات یافت و حالش از پیشتر بهتر شد. وقتی الله امتحان میکنه و از بعضی امتحان بعضی مردم میگذرن و بعضی مردم نمیگذرن. این مسئله چی است؟ خیلی مهم است که الله در هر کار بندش امتحان میکنه. الله در قرآن در سوره قلم میگه فاجتباه ربه فجعله من الصالحین، یعنی که پروردگارش او را اختیار کرد، فاجتباه و از جمله صالحانش قرار داد، یعنی الله انتخاب کرد حضرت یونس و پاکش گرداند از هر عیب و نقصانی که داشت. فاستجبنا له و نجیناه من الغم و كذلك ننجی المؤمنین. این آیات دقت جدی بود که هر یک مبارز و هر یک شخصی که در مقابل هر دیکتاتور ظالم مبارزه میبره و كذلك نجزی المؤمنین و این چنین ما نجات میتیم مؤمنان را. خیلی که حضرت یونس داخل شکم ماهی نجات داد، مؤمنان را انا همین خیل نجات میتیم اگر مؤمن واقعا مبارزه درست ببرد. واقعا قصه حضرت یونس دقیقاً برای هر یک مبارزی که پست ترک میکند، چون که اون پیامبر الهی بود، مؤاخذش در حال میشد، چون که اون حق اصلش کردن یا اینکه گوش نکردن ندارد، چون که پیامبر باید اجازت بگیره، ولی بس به سبب برای اجازت نگرفتنش و گریختن از پست یا اینکه ترک کردن یا اجتهادی که کرد، ببینید که یعنی که چقدر وضعیتش بزیب شده درون ماهی، تا اینکه ملائک از الله خواستن که الله نجاتش بده. الله سبحانه و تعالی در مسئله وقتی که دوباره با پیش قومش روانش میکنه چی میگه؟ و ارسلناه الی 100,000 او یزیدون. ما بار دیگر
یعنی که فرستادیمش به سوی قومش که او 100,000 یا از 100,000 بیشتر بودن. یعنی دعوتگری 100,000. پس مبارزه باید فکر کنن که ما و تو دعوتگری 10 میلیون شهروندیم. یک پیامبر الهی دعوتگری 100,000 نفر بود، ولی ما و تو دعوتگری یعنی که 10 میلیونیم. ما را چی قطع میبینن، ما را کی میبینن؟ ما را حضرت نوح مثال مهم، حضرت یونس برای ترک کردن. اینا همش مثال های هستن که هر یک قدم ما یعنی که باید در این مسئله برامون مهم باشه. یعنی بازم الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم میفرماید فآمنوا فمتعناهم الی حین، پس آنها ایمان آوردن و ما آنها را تا مدت معین یعنی که از همون وضعیتی که بود ایمن نگهشون داشتیم. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه در مورد همون حالتی وقتی که درختی که خشک شد گریه کرده بود یعنی که ذکر میکنه و میگه و با زیاده از 100,000 نفره که میخواستم اونها را هلاک کنم تو گریه نکردی و برای خشک شوی کدو گریه کردی. یونس علیه السلام همونجا بیرون شده، در راه با یک جوان پسر یک جوان دید که در پیش هم رسید و پرسیدش که تو ای کدام قومی؟ جواب داد از قوم یونسم. اون جوانی که حضرت یونس میبینش چون قوم با قوم پیامبراش یاد میشه. اما کودک میگه که من ای قوم یونسم. وقتی نزد همونها برگشت و با اونها خبر داد که یونس دیده. یونس طرف همون کودک گفت که وقتی رفت پیش قومم برای پیش همون قومم بگو که یونس دیدم. جوان گفت که اگر تو واقعا یونس باشی میدونی که هر کسی که دروغ میگه و برای گفتش گواهی نداشته باشد پوچو میکشش. پس چی منه یعنی که شهادت میدید که من تو دیدم؟ یونس علیه السلام گفت که همین درختی که دیده ای همین قطعه زمین برای تو شهادت میتیه، برای بگو که تو یونس دیده. و جوان دوباره رفت. یونس به درخت از زمین گفت اگر همین جوان پیش تو بیاید تو شهادت بدی که من یعنی که من همینجا بودم و همین جوان من دیده است. و همون زمین و درخت جواب میتیه. بعد از اون جوان پیش قومش رفت. او برادر داشت که از طرف مادرش بوده ولی از طرف پدرش نبود. و همون یک جایه نزدی همون رفت و گفت من یونس دیدم و او با شما سلام رسوند. اون برادرش این خبر را به پادشاه رسوند و پادشاه مردم جمع آورد. برای انا همین جوان دلیل هست گفتن که یعنی که اگر دلیل نمیداشت کشته میشد. و جوان گفت بله آدم‌ها را یعنی که اگر بخوای من میبرم. و به نزد همون درخت قطعه زمین رفتن. پس یعنی که نماینده های پادشاه اومدن دیدن شهادت دادن. اما شما را به نام خدا سوگند میتیم سنی زمین درخت گفتن که آیا برای این جوان همون طوری که یونس گفته است شهادت میتید؟ هر در زمین و درخت گفتن بله. انا همین وقت بود که قوم که پیشتر ترسان و پراکنده شده بودن باز به یک جای اومدن جمع شدن و با پادشاه گفتن که بله درخت از زمین و فایده انا همین جوان شهادت داد. پادشاه او را نزد خودش خواند و دستش گرفت و در پهلوی خودش نشاند و گفت تو از همه برای این مقام سزاوارتری. و پادشاه همین جوان یعنی که پادشاهی همون ملک و منطقه کرد. و با بسیاری از قولها چنانکه که عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میگه انا همون جوان 40 سال با قوم حضرت یونس حاکمیت کرد. ابن قیم واقعا در این وضعیت و حالتی که از زندگانی حضرت یونس علیه السلام قصه میکنیم برای ترک منطقه دعوت و اینکه خوف از عذاب الله و برای همین حالت ها ببینید که چگونه مؤاخذه شد و ببینید که چگونه یعنی که وضعیت و حالتی که انسان میتوند که در اون حالت اگر قرار داشته باشد چگونه کارهای یعنی که صورت بگیرد. ما از قوم های گذشته یعنی که از قوم حضرت ابراهیم یا که از قوم حضرت نوح یا که از قوم حضرت یونس گفتیم و در سیرت رسول اکرم البته الحمدلله درسای خوب گذشته است. دومره سهراب و دیگر برادرانی که در سیرت کار دارند تماشا کنید و ان شاء الله که حالتی خوب و وضعیت دقت بتید. اگر در حالت هایی که تنگی قرار داشتن مسلمان ها از همون حالت ها باید استفاده برید. همین حالت های عادیه که از جنگ احزاب اگر دقت بتیم که رسول اکرم یعنی در جنگ احزاب یک مردی به نزد صحابگان پیامبر گفت که ای مردم آیا همون وقت به خاطر دارید که رسول خدا گفته بود امروز قیصر هست ولی بعد از این دیگر قیصر نیست.
لا قصر بعد اليوم، بعد از این دیگر هیچ کسرا، یعنی که خسرا و پرویز یعنی یا قیصر نیست، یا اینکه امروز کسرا هست ولی بعد از امروز دیگر یگان کسرای دیگر نیست، خسرا و قیصر روم و این کسرای فارس، یعنی که بعد از این دیگر یگان تصنیف سوگند به همون ذاتی که جان من در دست اوست، گنجینه های هر دو در راه خدا خرج خواهند شد و هر دو ایمپریوم با دست رسول اکرم یعنی که شکست خوردن. امروز ما از انا همین ترس به حال رسیدگیم که هیچ یکی از ما یعنی که از ترس جرأت نمیکنه حتی برای قضای حاجت بیرون بروند. خوب دقت کنید، گپی که گپ میزنن در درون خندقن، در درون اکوپن، سرشون بلند کردن نمیتونن. رسول اکرم یک سنگ وقتی که میبردارن و از مینه در حالتی زدن سنگم یعنی که فتحت روم و فتحت فرس من میبینم، یعنی که دروازه های یمن دیده ایسم گفته صنعا را میبینم من رسول اکرم و ببینید که میگه در درون اکوپم سرامون خم، سرامون را بلند کردن نمیتونیم، ولی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با ما مژده میتید حتی برای قضای حاجت نمیتونستیم بیرون برآمده مبادا تیره به ما برسه. رسول اکرم در درون اکوپ ما را وعده پیروزی و فتح کسرا و وعده فتح و پیروزی یعنی که قیصر یا اینکه فتح و پیروزی یمن برای ما میداد. منافقا میخندیدن پیغمبر در درون همون عقب، فکر سرش بالا کنه میتونه این مردک وعده کرده است که ما کسرا را قیس یعنی که روم فتح میکنیم، قسطنطینیه یا اینکه خوب دیگه منطقه‌ای که روم فتح شد توسط خالد ابن ولید توسط بعد از دوران حضرت عمر، یا اینکه فتح یعنی که در قادسیه فتح سرزمین فرس، اینا رو پیامبر در درون عقب خبر داده بود. ولی همون جمع منافقا میگفتن چی؟ ای امی خندن میگفتن دروغ گفت، یعنی که یگان گپ نیست، تری گپ نمیشه. انا همین چخله که امروز هم بعضی منافقا هستند که میگن ای تری گپ نیست، ای تری کار میشه، چی معنی داره رحمان و بقوت رحمان و فضل، یعنی که کسرا و از یعنی هیچ وقت نباید ما و شما همون منافقا در حالت رسول اکرم هم بودن و همون منافقا امروز هم هستن میانی ما و رخنه می اندازن، مردم مشوش میکنن. خوب دقت کنید، یعنی که اما حدیثی که از سلمان فارسی رضی الله عنه اومده، یعنی که وقتی که سنگ شکستنش آزمین میشود، بعد یعنی که میاد پیش پیغمبر میگه رسول اکرم که من پیش سلمان بره، و هنگامی که پیش همون سنگ آمدن و فرمود من بگذارید تا اولین ضربه را من به همین سنگ بزنم. رسول اکرم در دستش همون اسبابی که بود دادن تا اینکه به همون سنگ بزنه و گفت بسم الله، گفت و سنگ زد و 3 یکی همون سنگ شکست. بعد از اون فرمود الله اکبر، سوگند به الله که سوگند به پروردگار کعبه، سوگند به الله کعبه، سوگند به خدای کعبه که قصرهای روم با من نشان داده شده است. و وقتی دیوم بار زد و گفت قسم به وقتی که بازم قسم دیگری سنگ شکست و چی گفت؟ الله اکبر، سوگند به پروردگار کعبه، به رب الکعبه، قصرهای فارس با من نشان داده شدند. در ادامه روایت بازم اومدگیه که منافقان انمی سخن میشنویدند و مسخره میکردند و میگفتند محمد به ما وعده میدهد که قصر فارس و روم را فتح میکنه، در حالی که ما ایترس در خندق پناه گرفتگیم قضای حاجت کردن نمیتونیم برآمده در بیرون. هم مسخره میکنن پیغمبر. انا همین روزه هر یک کس باید خوب با دقت کند، چون که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا و تسلیما. این است در سوره احزاب الله سبحانه و تعالی وقتی مؤمنان روح دشمن دیدن گفتن این همون چیزی است که الله و پیامبرش به ما وعده داده بود و الله و پیامبرش راست و الله و پیامبرش راست گفتند، یعنی که اون چیزی که برای ما گفتند. و انا همین حادثه جز بر ایمان و تسلیم آنها در برابر امر خدا چیزی زیاد نکرد. این است قضیه‌ای که هر یک قدم ما باید با دقت بفهمیم. یعنی وقتی مؤمنان وقتی سختی و امتحانشون در قرار داشتن و گفتن این همون وعده است که الله و پیامبرش به ما وعده داده بود، یعنی الله و پیامبرش راست گفتند، انا همین حادثه تنها ایمان اونها را و وعده الله و تسلیم اونها را
به قضا و قدر الله بیشتر گردان. و مفسران در این قضیه میگن که الله پس از یاد کردن مؤمنان بیان نمود که آنها وعده الله درباره، یعنی که امتحانی که براشون کرد تا اینکه بفهمشون که اینا راست میگن تصدیق کردن. از همین رو گفتن که این همون چیزی است که الله و پیامبرش به ما وعده داده بود و الله و پیامبرش راست گفتند. یعنی آنها با مصیبتایی که بالاشون می آمد صبر کردند و قضا و قدر الله تسلیم شدند، زیرا با وعده الله و پیامبرش یقینی کامل داشتند. حسنی بصری رحمت الله علیه میگه انا همین امتحانی که از مسلمانان گرفته بود جز ایمان به پروردگار و تسلیم شدن به قضا و قدر او چیز دیگر برای همون مسلمان ها یعنی بهتر و خوبتر براشون داده نشد. منظور هر چیزی که الله براشون وعده کرد و پیامبر تصدیق کردن و مخلصانه گفتن هر چی الله پیامبر گفته است اون میشود. حالا وقتی میگوی رحمان و شکست میخوره، یعنی رحمان و ارمیا داره، اس داره، ار داره، بقچه داره، یعنی که چند تا سازی بده است داره، اکورش و خدا قسم همین تنیست و نابود میشود که یعنی که نمشانه میفهمید پدن حالته. هیچ وقت شما با قدرت الله، از قدرت الله و از رحمت الله ناامید نباشید. یعنی گمان نیک به الله کردن یعنی که راه همه پیامبران عمومی الهی بود. چون که الله سبحانه و تعالی در سوره بقره میفرماید که بسیاری از ما و شما میخونیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قریب. الله سبحانه و تعالی میگه آیا گمان کردید که به بهشت داخل میشه و در حالی که هنوز به شما اون چیزی که بر سر مردم و کسانی که پیش شما بودن اومده بود نه است؟ تو فکر میکنی که تو پیروز میشه، تو زندان نمیشه، کشته نمیشه، تهمت نمیشه، عذاب نمیشه؟ او کسایی که قبل ما بودن به سر همونا اومدن پیروز شوی بدون مصیبت پیروز نمیشه. با انسان با اونها سختی ها و تنگ دستی هایی که رسید و آزار رنجی که رسید به همونا و چنان تکان داده شده بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و مؤمنان که با او بودند گفتند که یاری خدا کی خواهد رسید آخر؟ متى نصر الله؟ این قدر مشکل براشون رسید. آمی برای من هیچ که دختر نمیتیه، برای من هیچ که زن نمیتیه، قطعی که گپ نمیزنه، امکیم گپ نمیزنه، این گپ نمیزنه. همه حالت ها را آیا اصحاب رسول اکرم در مکه ندیده بودند؟ دیده بودند. همین سختی ها را نکشیده بودند؟ کشیده بودند. هیچ کس با اونها خرید فروش نمیکرد. اونها در لیستی اینترپولی ابو جهل یعنی که مشرکین قریش قرار داشتن. همه اصحاب پیامبر و بدترین وضعیت اومده بودن، رسونده بودن. حتی میپرسیدن که آخه متى نصر الله؟ کی یاری خدا میرسه؟ ای پیغمبر خدا، عامی وزمینترین حالت ها و روزها را گذرانده هستیم ایسر. چی میگفت؟ آگاه باشد یاری خدا نزدیک است. متى نصر الله الا ان نصر الله قریب. نزدیک است نصر خداوند و پیروزی خداوند نزدیک است. و همین خاطر است که الله سبحانه و تعالی برای یعنی که رسیدن به پیروزی و بهشت حتما ما و شما را آزمایش میکنه، امتحانمون میگیره. هیچ وقت ما و شما نباید فکر داشته باشیم که با عادی ترین حالت ما و شما پیروز میشیم. حتی پیامبر و مؤمنان همراه رسول اکرم بودن، یاری خدا کی میرسه آخی گفتن، قطعی پیغمبر بودن. وقتی که میپرسه بعضی همین سال آخی پیروز میشیم، همین سال رحمان میره با او پیامبر قطعیشون بود. اصحاب پیامبر از پیامبر میپرسیدن متى نصر الله؟ کی از محمد صلی الله علیه و سلم پیروزی خدا؟ الا ان نصر الله قریب. نصر الله قریب است. تمام گپ پیامبر همین بود. چرا نمیدونست اون چیزی را که براش رسیده نمیشد؟ نمیدونست اون چیزی از پیش خودش و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. رسول اکرم از پیش هوا و هوس خودش گپ نمیزد مگر اینکه یک وحی بود که به سوی او می اومد تا اینکه او برای یعنی که امت و برای اصحابش خبر میداد. پس این مسئله را هیچ وقت فراموش نکنید که همه وقت بپرسیم که کی پیروز میشیم؟ وقتی که الله خواست، وقتی ما صادق باشیم در راهمون، وقتی ما مبارزمون را درست کردیم، حتما میرسد. یعنی که پیروز بفهمید که یعنی که پیروزی خداوند در راه، امکان ندارد که پیروزی الله برای ما و شما نرسد. پس برای رسیدن به پیروزی ما و شما باید همیشه کوشش کنیم. در پایانی صحبتون یکی از چیزهای مهمی که همیشه
ما و شما در یک قضیه بسیاری باید غلط میکنیم و اون هم تقدیره. وقتی بگیم که باشه یگان کار نمیکنیم، میگه خیلی تقدیر هم بوده است که رحمان باید رئیس شوه، رحمان باید دیگه ادامه کارشو بکنه بره، خیلی که همین ایده. واقعا باید ما و شما خوب دقت کنیم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را اول به عمل کردن، یعنی که وظیفه‌مون دادگی است. وظیفه ما و شما به عمل کردن مهم است که تا اینکه عمل کنیم. خیلی که ابن قیم جوزی میگه عقل انسان و فطرت سالم و تجربه امت‌های گذشته ما با وجود این که یعنی که ملت‌ها و مردمان گوناگون، سیاه‌پوست، سفیدپوست، زردپوست، همه ملت و مردم قوم و دین همینا را دیدیم ما و زندگی و راه روش همونها را همگی را ما دیدیم، خواندیم، فهمیدیم و همین دلالت میکنه که نزدیک شدن به پروردگار جهانیان به الله سبحانه و تعالی یعنی که چی است و شخصی که میخواهد که رضای الله به دست بیاره پس رضای خلق خدا را به دست بیاره. اگر از تجربه ها، از فطرت، از آنچه خوندیم، تاریخ خوندیم، فهمیدیم، مهمترین چیزی که ما و شما رضای خداوند برای دست یافتن باید ما به خلق خدا نیکی داشته باشیم و خلق الله از خودمون راضی کنیم. رحمان فنه، رحمانوف یکی از خلقهای مغضوب علیهم است. رحمانوف پلید و کثیف شخصی است که حیات این ملت به بدترین وضعیت آورده است. خلق خدا، مردمی هر کاری که میتونیم یعنی که رضای الله پس عمل کردن به دستگیری و رضای مردم پس پیدا میکردیم و خشنود نبودن و غضب الله در ناراضی کردن خلق خدا ما چکار میکنیم؟ ما به دست میاریم. یعنی یک سینه است که این مسئله عادی باشه. خوب دقت کنید، رضای الله در رضای خلق خدا. وقتی ما خواسته باشیم رضای الله به دست بیاریم پس رضای خلق خدا را بیاوریم. وقتی ما خواسته باشیم که اگر الله از ما ناراضی باشه خلق خدا را از خودمون ناراضی کنیم، یعنی حقارت کنیم، جنگ کنیم، این را خفه کنیم، اون را خفه کنیم، پس الله از ما یعنی که ناراضی است و این وضعیت باید هر یک مبارز با دقت باشه. پس باید بفهمیم که نعمت‌های الله با طاعت یعنی که با طاعت الله سبحانه و تعالی و نزدیکی کردن به الله و نیکی کردن به بندگانش چیکار میکنه؟ یعنی توأم و یک جایه بوده است. هیچ وقت ما باید نگیم که این تقدیر بوده است. اگر ما و شما تقدیر فقط تقدیر اگر نگاه کنیم که رحمان و با درسته، رحمان و الله یعنی که با دستش افتمد زد در اومد کش دولت گرفت. هیچ کس دستی رحمانوف دولت نداده است. رحمانوف گپی پوتین، گپی اگر گپی مورم که قبول نکنه، گپی پوتین قبول کنه، گپی لوکاشنکو را قبول کنه که ما دروغ رحمان داد شنبه به افتمد در اومد زد گرفت. زوره هایی که رحمانوف در پیش پای کریموف میغلطود که من یاردم که تا اینکه من بزنم بگیرم نیکمی را دیوتون فراموش کرده گیامد. عمل کرد، عمل کرد تا اینکه رسید. بعد که داد کرد چیکار کرد؟ او دیگه ایت دروگوی دیلا. یکی مهم که عمل کرد. عمل. پس عملی که ما و شما میکنیم هیچ وقت خودمون را با تقدیر نه اندازیم که انا که تقدیرم تریه. یک مسئله دیگر را هیچ وقت ما و شما باید فراموش نکنیم که انا همین یعنی که گشنه شدنیم و تشنه شدنیم و همین ها چی هستن؟ یعنی تقدیر الهی است. یک سریع یک مقایسه نگه مرد زنشتم
خب بله بخشش. خب بله، پس فهمیده شد که تقدیری که انسان همیشه میگه که این تقدیر الهی هست، اکنون تمام دیگه رحمان و فیره کرده است. نه، همین گرسنه شدن ما هم تقدیر الهی است. ولی وقتی گرسنه شدیم چیکار میکنیم؟ میخوریم تا اینکه سیر شیم. تشنه شدن ما هم تقدیر الهی است. وقتی که یعنی که تشنه شدیم آب مینوشیم تا اینکه سیر شویم. و همین ترسی که ما میترسیم، همین ترس هم تقدیر الهی است. در مقابل ترس چیکار میکنیم؟ یک کار میکنیم که یعنی که از ترس خودمون ایمن نگه داریم. در بالای درخت میبره، در بالای بلندی میبره، همین هم تقدیر الهی است. ولی برای این که از بالای درخت یا که از بالای دیوال نغلطی چیکار میکنی؟ یعنی که باید کار میکنی که یعنی چی باشد تو از اونجا نترسی. همین ها تقدیرهای الهی هستند. پس در مقابل این که تو باید نغلطی یا اینکه از ترس خودت خلاص کنی یا اینکه گرسنه باشی سیر شی خوراک میخوری، تشنه باشی سیراب شی باید آب بنوشی. پس انا همین است، تنها و تنها با عمل کردن و با مصداقیت درست و خوب ما میتونیم که خودمون از مشکلات و از همه اون چیزایی که هستن نجات بدیم. یعنی که ما و شما باید از تقدیر الهی، خیلی که حضرت عمر ابن خطاب میگه ففروا من قضاء الله و قدره الی قضاء الله و قدره، از یعنی که تقدیری از قضا و قدر الهی به سوی قضا و قدر الهی باید ما یعنی که شتاب کنیم. نه اینکه یعنی که قضا و قدر الهی بگیم اگه تمام دیگه اگه من خدام طریق است تمام دیگه باید هم طریق بشنیم، طریق گپ نیست. یعنی ما باید وضعیت خودمون ما خودمون تغییر میتیم. این که من خسته شدم، این که من یعنی که دیگه نمیبرم مبارزه، پس بدون که عذابی که از جانب الله به سوی ما میرسد یعنی که اون خیلی وخیمتر و اون خیلی وزمینتر است. و تو در ترک کردن مبارزه اگر فکر کنی زندگانی با سعادت تر پیدا میکنی، پس این اشتباهی بزرگ است. هیچ وقت زندگانی با سعادت پس از ترک مبارزه پیدا نمیکنی. چرا؟ اون چیزی که الله سبحانه و تعالی ترا در ادامه مبارزه برات داده است و اون عزت شرفی را که الله برای ترا داده است، هیچ وقت او را در غیر مبارزه تو نمیتونی که پیدا کنی. برای چی؟ به خاطر اینکه الله نجات میتید مؤمن و کذالک ننجی المؤمنین و انا همین شکل ما نجات میدهیم کیرا یعنی مؤمنا را. این وعده الله سبحانه و تعالی برای هر یک کدومی ما و شماست. برای چی؟ برای اینکه تو وضعیت و حالت بهتر و خوبتر بفهمیم. پس در وضعیت و حالتی که ما و شما قرار داریم، این وضعیت و حالت باید هر یک کدوم ما و شما با دقت در آینده نیز دقت بتیم و هیچ وقت نباید خسته شدنی از مبارزه را یعنی که دلیل کنیم که ما خسته شدیم، زیاد گفتیم. هر وقتی که خسته شدی از مبارزه، یک حیات رسول اکرم و مشقت و عذابی که با اصحابش کشیدن انا همونا بخون. یک بار دقت بده از حال پیامبران قبل از رسول اکرم و وضعیت و حالت آنها در کدام حالت قرار داشت، انا همونها را وضعیت و حالت هاشون ببین تا اینکه وضعیت و حالت تو بهتر و خوبتر بفهمی که تو در بهترین حالت قرار داری که اونها در اون حالت و در اون وضعیت در اون سالها نداشتند. ولی باز هم تو شانه خالی میکنی و میگوی من از مبارزه خسته شدم. والله قسم هر برادر من دیدم از مبارزه رفته است خارتر شده است. یعنی که خار یعنی که چخیل بگم تون همین انسان وقتی که مبارزه میبره الله سبحانه و تعالی برای او یک عزت میتید و یک شرف میتید و اون چیزی است که برای هر کس نمیتیش الله اونا. و اگر اینکه خار شدنش یا فرزندش در حالتی بد است یا زنش در حالتی بد است یا اینکه سگوار قدر نداره، این طریق حالتو من ده ها تا برادر مبارزه دیدم که بعد از ترک کردن مبارزه سخت‌ترین حالت‌هایی که از او در مبارزه میبرد براش 1000 بار بهتر و به قدرتر بود. هر چیزی که فشارش آوردن کرد، خار شد، ذلیل شد، حقیر شد، دختری بعضش برهه شد رفت، بچه بعضش برهه شد رفت، زنی بعضش برهه شد. همونایی که از مبارزه رفتن گفته ایستم. من بود یعنی که برای تاریخ آینده ملت یک تا نامشون نوشته ایستیم چی گپ شده است تا اینکه تاریخ آینده ملت هم بدونه که این برادر مبارزه برد ولی رحمانوف ترسوندش مبارزه نبرد، ترک مبارزه کرد و بعد از ترک مبارزش خداوند با این بلاها و با این مصیبت ها گرفتارش کرد و میبینیم که چی گونه حالت و وضعیت خداوند یعنی که به سر او آورد. این که او به قدر شده باشه، این که او پول کار کردگی باشه، این که او یگان چیزی نیست، پولی که کار کرده است
او پول به عزتیش کمک کرده است، او پول به یعنی که وضعیت بعدش گرفتارش کرده است. تو در دست 1 میلیون باشه زن یا زنی برها و دخترت برها و بچت برها، هم پول دست چی در کوره یا در کوره دست زنی برها و دختر برها و یعنی که بچه برها و یا که وضعیت بیزه یا زن گوش نکنه یا بچت گوش نکنه یا همتری در دست تو میلیون باشه و همتری باشه اولاد میفورد. نه، من انسان سالم نمیفوره. اگر تو انسان غیر سالم باشی و پول خواسته باشی، یعنی که زوین للناس حب الشهوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطره من الذهب والفضه. اول انسان زن دوست می‌داره، بعد از زن فرزنددار، بعد برای زن و فرزند پول و مال. ولی تو وقتی که اون پول و مالی که برای زن و فرزندت می‌خواهی، اون زن و فرزند در یک وضعیت قرار داره که در بدترین وضعیت نتره از اونها خوشحال میشه، غیر از بدبختی یگان خیلی منفعتی برای تو از اون زن و فرزند نیست. پس بار دیگر میگم ترک مبارزه، ترک پست، ترک هدف، این یعنی که خیلی برای انسان یک حادثه بد است. و بار دیگر میگم هر کسی که از مبارزه خسته شده است بدون اعلان میتونه که ترکش کنه، کارش رفتن گریگان مشکل نداره، ولی اعلان تو سبب نمیشه که تو قدر کنه. یا اگر اعلانت به خاطر رحمانوف باشه تا او قبولت کنه، رحمانوف آدمایی که قطعشون دست و دبت کششون خیانت یعنی که به اونها کرده پرابلمشو کرد. اگه تو کی با ترک کردن تو اعلان کنی که من ترکش کردم، ترا رحمانوف یگون گپت نگه یگون چیز نگه. تو وقتی ترک کردی خب میکنه، بعد از اون به مصیبت‌های گرفتارت میکنه که تو باز گفتن اول بعد از ترک کردن مبارزه تو اول در نزد مردم فراموش میشه، بعدی که فراموش شدی بعد مصیبت‌های زیاد را بالای سرت میاره که دیگه او هیچ کس در فکرت نیستن. و هر روز این حالت‌ها را صدها و هزارها تا چنین حالت و چنین وضعیت‌ها را میبینیم که واقعا هم خیلی یعنی بد هستند. به همون خاطر مسلمان باید با عزت زندگانی کنه و با عزت از دنیا بروه. این چنین نیست که انسان باید یعنی که در یک وضعیت و در یک حالت باشه که من اگه دیگه مبارزه بردم مردم منو نفهمیدم. تو عثمان نفهمیده، تو هیچ کس نیستی، تو پیغمبر نیستی، تو یگان آدمی نیستی که تو باید گپ زنی گپ تر گوش کنه. همه ما و شما انسانیم و الله سبحانه و تعالی بهترین ها را در مابین مبارزه اختیار میکند و آنها را آزمایش امتحان میکند که کدام آنها یعنی که به راه راست و با آن مصداقیت سخنی که میگد عمل میکند. در غیر این حالت پیروزی را هیچ وقت ما و شما انتظار نباشیم. فقط تنها همون گپی که متى نصر الله، کی از پیروزی از جانب الله، یعنی که الا ان نصر الله قریب، نصر و کمک و پیروزی از جانب الله است و اون خیلی نزدیک و نزدیک است. خوب بیننده عزیز و گرامی، امیدواریم که از این نظریات و از این یعنی برنامه‌ای که براتون گفتیم از حیات پیامبران الهی، از حیات اصحاب رسول اکرم و از وضعیت و حالتی که در مقابل تقدیر میگیم خودمون قفا میکشیم، یعنی امیدوارم که یک درس یا پند گرفته باشید و یک چیزی برای آینده باشد و دیگر سوال‌هایی که کی ما پیروز میشیم سوال جوابتون در قرآن نوشتگی الا ان نصر الله قریب، نصر و کمک یا اینکه پیروزی الله خیلی نزدیک است. و اگر ما و شما اطمینان و گمان نیک به الله من داشته باشیم و اگر حسن ظن و گمان نیک به الله نداشته باشید، هیچ وقت آن چیزی که فکر میکنی نمیشود. منظور اگر تو فکری بد داشته باشی بد میشود. من نزدیک گمان بندم الله میگه، من نزدیک گمان بندم. اگر گمانی تو بد باشد پس بدی است و اگر گمانی تو نیک باشد پس نیکی است. به همین خاطر در این وضعیت و در این حالت هیچ وقت شما نباید که یعنی که در ترک مبارزه در این وضعیت و در این حالت ها به شکلی باشید که یعنی حالت و وضعیت بد فکر کنید. خوب بیننده عزیز گرامی، دیگر الحمدلله 1 ساعت و 20 دقیقه هم آغازی برنامه بود. امیدواریم که یک برنامه باشد که دیگر سبب سوال کردن بسیاری از مردم در اثنای مبارزه نشود که حضرت همین محتمام میکنیم میگیریم رحمان رو شکست میتیم، هفته دیگه میزنیمش تا آخر سال هم میزنیم شکستش میتیم. نه، این در دست ما نیست، در دست الله هست و در یعنی که تجربه و آنچه که از امم پیشین و از یعنی که تجربه های رسول اکرم و اصحاب اکرامی است برای ما درسی مهم هست و همه ما و شما باید از این درس بآموزیم.
تنها گمانمون به الله ما نیک کنیم و تنها فکر نیک و خوب برای مبارزه داشته باشیم و هیچ وقت در ترک مبارزه کوشش نکنیم و فکر نکنه که ترک مبارزه ترا عزت شرفت میتیه. ترک مبارزه همون افرادی که من دیدم والله برای اونها خاری آورده است، هیچ وقت عزت نآورده است برای اونها. او چه تعذب میتیم اگه دیگه توکلش به خدا، پدر تعذب میتیم توکلش به خدا دیگه. ولی هیچ وقت مبارز نباید که یعنی که در این قضیه دست خم باشه، سرخم باشه و کاری کنه که اون یعنی که با مشکلات اونم گرفتار و مواجهش کنه. به همون خاطر باید که انشاءالله استواری و ثابت قدمی را در مبارزه بردن. مبارز شکست میخوره، مبارز دار آوخته میشه، مبارز زندانی میشه، ولی مبارز واقعی تسلیم رحمانوف نمیشه و تسلیم ظالم نمیشه و اعلان کردن ترک مبارزه تسلیم شدن به رحمانوف است. این مسئله را امیدوارم که انشاءالله هر یک کدومی که بچهای مبارز خوب با دقت میفهمند و انشاءالله پند از این خواهند گرفت. خوب، دیگر از این برنامه را بیشتر یعنی که ادامه نمیتیم. منظور آغاز برنامه من با همین به پایان رسید و نامه های شما انشاءالله که دیگر چیزی که تانسته ایسیم نشر کرده ایسیم، ولی بازم در مشکلات مالی که دومانگیری ما است ادامه دارد. همون برادرایی که 25 نفر بودن یک نفر هم زیاد نشدن و برادرایی که 250 یورو بودن 19 یگون نفر زیاد نشده است، یعنی همون عددی که بود هست و هیچ تغییراتی در اون وجود ندارد. فعلا دو معاش ما ناداده است. یک معاش یعنی که 1200 یورو معاشی که از ما بود، یعنی که 350 یوروش همگی داده شد، باقی موندهش داده نشده است و از معاش دیگریمون 25000 روبل باقی موندگی است. یعنی دو معاشی که باید پرداخت شود، همین دو معاشمون 250 یورو در یک تاش و باقی مونده 1200، یعنی 350 یورو را دادیم. 1200 معاش است و 350 یورو دادیم، باقی موندهش یعنی که موندگی است باید که پرداخت کنیم. توسط پیپل اگر پرداختش کنیم بسیار هم جالب است، چون بدون نقصان و بدون کمایی پرداخت می شود. خوب، من همین چیزایی که بود انشاءالله آغاز برنامه‌مون و امیدواریم که انشاءالله برای بیننده و برای ملت و مردم آن چیزی که مهم بود، آن چیزی که برای ادامه مبارزه و ترک مبارزه بود، الحمدلله که رسانده شد. و دیگر میبینیم این برنامه روز یکشنبه انشاءالله که میشود و آینده اگر که ببینیم چی باشد همون روزی چهارشنبه فقط برنامه‌مون میکنیم. ولی انشاءالله این چهارشنبه که این یکشنبه که هست دو خواه برنامه‌مون رو انجام میتیم و دیگر یعنی که همه وقت امکان انجام برنامه‌هامون در روز یکشنبه دیگر کمی مشکلات داریم، نمیتونیم که روز یکشنبه همه وقت برنامه داشته باشیم. ولی این هفته برنامه‌مون رو انجام میتیم روز 19 و برنامه دیگرمون روز 23 است. ممکن روز 26 برنامه نداشته باشیم، ممکن است، ولی روز 19 برنامه‌مون هست انشاءالله روز یکشنبه و روز چهارشنبه دیگر برنامه داریم انشاءالله. روز 26 روزی یعنی که دیگر همین خیلی روزای در یک هفته یک روز اگر برنامه‌مون رو بگذاریم انشاءالله که دیگر خدا خواهد درست شود. خوب، بیننده عزیز گرامی، انا همین بود برنامه امروزی ما. اگر انشاءالله که زنگ های باشن مرحمت داخل شوید، زنگ زنید، صحبتی که دارید انشاءالله که تو با یک جو خدا خواه گوش میکنیم و برنامه همین است. رقم برنامه را گذارید در برنامه تا اینکه شخصانی که توسط واتساپ زنگ میزنن یعنی که زنگ بزنن. درسته. بله.
در روسیه وضعیت اینترنت خیلی بد است، یعنی که پر وضعیت یعنی که پر وضعیت بزیب شدگی است در روسیه، کاملا در یک وضعیت خیلی بد قرار دارد. اینا باید هر یک کدامتان بفهمه و برادرانی که در روسیه فعلا هستید نویسید، یعنی که شما در کدام حالت هستید، چون بچه‌ای که روسیه هستند با وی پی ان یعنی که می نویسند واقعا در یک وضعیت و حالت خیلی بد قرار دارند. به همون خاطر یعنی که واقعا هم حالت یوتیوب در روسیه خیلی بد است، که همه اون چیزایی که من چند صبح همون برنامه 60 دقیقه‌ای همون زنک تماشا میکنم از یعنی که کانال RTR، با خدا قسم کو همین یک گپ همین گپا را کو میگن همون تا هست، یعنی منظور ولی یک طرفی دروغش میقپن، همون وضعیت همون خیلی هم میکنی هست، نه که در حالتی که کاملا دیگه گپ رفته است برای مردم ما اینفورماسیون دروغ دیگه گپ میفهمونن در داخل روسیه. یعنی من همون برنامه سلاوی و یگان وقت تماشا میکنم یکم تا خد میکنم با خدا بسیار یا که کبای ورا گپ میکنم عجیب است آخه، همین گپا کاملا دروغ شو میگن، ده مردک ور دروغ میگن. یعنی خب با دروغ خاطی نمیتونی کار حل کرده، با دروغ خاطی نمیتونی مردم یعنی که یگان کارت حالتش خوب کرده. با همون خاطر وضعیت خیلی یعنی که واقعا بده، وضعیت خیلی بده و دیده است که روسیه بازم ابله و سر شد، بازم یعنی که جمع کردن جوانو یعنی واقعا هم بزیب است. یعنی که میتونید که با اینمی وی پی ان که بچه ها هستن یعنی که پاپر وی پی ان اینه با همین داخل شد مثلا، و خوب دیگر وی پی ان گوناگون هست، هر کدومش که برای شما خوب است با همون وی پی ان داخل شد. یوتیوب واقعا وضعیتش مشکل است در روسیه، ولی خوب دیگر همین است. در پیتر وضعیت به همین شکل، در مسکو هم خیلی بزیب است، در نواراسیسکی در منطقه های اطراف یعنی خیلی وضعیت بزیب است. الله عاقبتش به خیر کنه، ولی واقعا خیلی بد و بد است و اروپا در یک حالت آماده باش قرار دارد. در پاریس دیروز روز عیدی وطنی فرانسه بود و مردم زیاد ژیلایش یا اینکه همونایی که میخواهند در ضد راکت های بالستیکی اشتراک کنند اشتراک نمودند. یعنی که یک حالت های تجمعی زیاد وجود دارد در این قضیه، خدا کنه که وضعیت در وضعیت بدی بد در این منطقه هم گرفتار نشود، ولی یعنی که زیر هجوم و زیر یعنی چیزای منطقه قرار میگیرد. و فکر وضعیت ایران به یک شکلی خیلی یعنی بغرنج هم قرار دارد. ایران کشورهای عربی را زده است، یعنی که پایگاه های امریکایی و کشتی های یعنی که نفت. این وضعیتی واقعا هم شرقی یعنی خاور میانه وضعیت بزیب است و هم از این طرف وضعیت جنگ اوکراین یعنی که به یک وضعیتی بد قرار دارد که دیگر واقعا خیلی یک حالت‌های عجیب و غریبی غیر معلوم یعنی که در دنیا رفته است. خوب زنگ های تلفنی را هم انتظاریم. ما گفتی که واقعا هم در جای ما خیلی گرم است هوا، حالا هم در همون حالت گرمی قرار داریم. من صحبتی که داشتم انجامش دادم، اگر برادرانی که میخوان صحبت کنند وقتی برنامه هم طولانی نمیکنیم، یعنی که در همون مهم صحبت های من گفته شد کسی که صحبت دارد گپ زند، ما دیگر برنامه را یک شکل نمیکنیم که همجا بشینیم 4 ساعت 5 ساعت. اگر که گپ زن باشد 6 ساعت هم برنامه را دوام میتیم، میریم نماز شما میخونیم یا میشینیم با گپ میزنیم، مشکل نداریم. ولی اینکه همین خیلی بشینیم تو انتظار باشیم اینم نمیتونیم کرده. و اما خاطر اگر برادرانی که خواهش صحبت دارن، خواهران و برادران گپ گفتنی هستن مرحمت داخل شید.
ولی گپای تکراری نزنید، یگون گپای نو، یگون گپای مهم باشد. مرحمت. بله رگان. سلام درود استاد گرامی، امیدوارم خوب است. مرحمت، سلامت باشید. موضوع در برابر این ظالم خسته شدن، در برابر این ظالم، این یک خطه در قهر همون جهنم پرتافتن ایده. این لعنتی که تو هم زمانی هسته این میزنی میگیری چپاش میکنی لعنتی ها. تو هم زمانی که اگر همین مردم خاموش باشه، اگر همیشه بالاخره وطن از دست میره. برای همین خسته شدن در برابر این ظالم، این یک احمقی است، نوجوانمردی است. حالا شما رئیس که انشالله با هم صحبت میشه، انشالله پیروزی در دست ما است. این ظالمان هم از بین میروند. این طرفدارای امامعلی، این ظالمانی لعنتی ها، این کارکنان ارگان بدخواهان لعنتی، اینا همشون جواب خواهند گفت انشالله با امر پروردگار. انشالله پیروزی در دست ما است. مایلش برادر استاد گرامی، انشالله هم صحبت میشه. سلام. خوب، بعضی برادرایی که در ترکیه قرار دارن یا که در بعضی از کشورها قرار دارن، منظور بیرون از اتحاد دولت‌های مشترک المنافع، بعضی از راههای اگر واقعا برادرایی که ما بشناسیمشون اونها واقعا مطمئنی باشن، یعنی که راههایی که قانونی برای به جاهای امن رفتن ان الله که وجود دارد. اگر که برادرانی که واقعا هم جانشون در خطر هستن، در حالت وزمین قرار دارن، ولی در روسیه نمیدونیم یگان راه دولت مشترک المنافع هم نیستن. اگر در ترکیه باشن، اگر مثلا در کشورهای دیگری باشن، امکانی یگان کمک از، یعنی که میتونیم یگان مشورتشون داده که تو با یعنی که جاهای امن انشاءالله که خارج شوند. ولی برادرایی که نمیشناسیمشون و نمیتونیم فهمیده، بزغاله را یگان راه نشون نمیتونیم داده، و باید کاملا هم شخصا بشناسیم، بفهمیم یکی من تو بشناسی نشناسی من کمک ایتر کمک نیسته، یعنی را بفهمه ای حاضر خبر میکنم تو اینکه بدونن برادرانی که پس باید وقتی که ما میفهمیم که کمک کردن یک برادر سبب رضای الله است، از همیشه باید با کمکی، یعنی که برادرانی که در مصیبت قرار دارند هر یک قدم ما باید کوشش داشته باشیم تا اینکه برادرانی در مصیبت قرار داشته ما وضعیت بزیب و رحمان و فهم افرادی که در این چی قرارشون داده است، در یعنی که وضعیت چی نام دارد، همین عوفی که قرار داده است، بازم خانه‌های مخالف ها یک تا یک طرفته ایستن با که زندان ها را با ایسر پر کردن، یعنی یک هدف، یک حالت جدیدی دیگه. زندانی های بدگی را خالی میکنن و بعضی ها بازم با مقامات صحبت کردیم، میگه بعضی ها برای همین چند وقته برآمدگان بود دوباره میگیریم میدوریمشون، یعنی حتی رو نایتری هم میگن. و همون خاطر باید دقت جدی بتین هر یک نفر تو اینکه در کدام وضعیت و در کدام حالت قرار دارد. البته برادرانی که واقعا هم مبارز بودند یا هستند یا اینکه در همین حالت ها هستند، بچه‌ای که از زندان میبرن گاب میزنن، واقعا هم خیلی عجیب است. میگن ما در زندان وقتی میزدن مون میگفتیم ها بچه‌ها در بیرون چیکار کرده هستند، ما طاقت ضرب طاقت میکنیم، ولی الحمدلله که بچه‌مون در بیرون مبارزه برده هستند. و همون خاطر برادرایی که در حالت‌ها و وضعیت‌های گوناگونی که میفهمید که حالت و وضعیت بزیب است، باید یک شکل و کارهای را انجام دادن در کار، تا اینکه یعنی که دقیق اینا خوردن در کار نیست. هیچ وقت عوف رحم از رحمانو انتظار نباشد. رحمانو شخصی نیست که یگان نفر رحم بکند و یگان نفر از او یعنی که خلاص بخوره. رحمانو فقط کارش قتل، زندان کردن، کشتن، ترساندن، وحشت، ولی انشاءالله نهایت خودشم من عاش فی شیء مات فیه. هر کسی که در هر حالت زندگی میکنه یعنی که در همون حالت از دنیا میگذره. و رحمان فهم در حالت یعنی که همون دقایق بدی از زندگیش قرار داره. امیدواریم ان شاء الله، اما امیدی نیک داریم که الله سبحانه و تعالی ما را به پیروزی یعنی که نصیب و روزی میکنه و ما میتونیم که به پیروزی یعنی خوبه الحمدلله برسیم اگر استقامت و پایداری در مقابل رژیم یعنی بدبخت رحمانوف یعنی که قرار داشته باشیم. خوب، در بعضی از منطقه های تاجیکستان از نبودن برق مردم شکایت میکنن، سیل های خیلی وزمین
یعنی که گرفتار شد و دیدید که مثلا اسدالله بابویف کمیته شهروندی نژاد گروگانان یک بیانیه هم در مورد شکنجه شدن اسدالله از طرف در هواپیمای تاجیک ایر وقتی که سومون ایر وقتی میشنن میبرنش از میونخن، یعنی دو غیر میکنه ولی او را میزنن در درون هواپیما لطش میکنن میزننش تولی ای آلمان برده زده میبرن. تا بفهمی اگه از روسیه زده بردن که با از اروپا زده بردن یعنی اینا خوب با دقت باشید و بفهمید که وضعیت ها به همین شکل ها ادامه دارد. انا همون وضعیت و حالتی که شخصی که الله سبحانه و تعالی نعمت برای امیتیت وقتی نعمت دید و در این نعمت بی‌پرواگی کرد و در روی مبارزه بردن کوشش نکرد، وقتی الله با نعمت از دستش گرفت پس بفهمه که الله پیامبراش امتحان کرد. پس امتحان الله گوناگون هست، در این امتحان ها نباید لغزش بخوری. وقتی که آمدن دیدن یعنی که دیگه فقط در فکر ساختمان، ما و شما خوب میفهمیم که یعنی که کار میکنی در دهن پدرت زنت فرزندت لقمه نان میمونی صدقه در نام تو محسوب میشود. حج میره یک کسک هر کاری که میکنی روح همه چیزی که یعنی که برای همین انسان انجام میدهد صدقه محسوب میشود، غیر از بنیاد بنا صدقه حساب نمیشود. امیره فراموش نکنی. یعنی انسان اگر مقصد من خوب بفهمی، مقصد من اینه که یعنی ایترینه که آدم یک مکتب روز کنه تا اینکه مردم درس بخونن، ایره نگفته است منظور من، یا بنگاه طبی مردم در اونجا بروند طبابت کنن، منظور این نیست. منظور این است که یعنی که انسان همه کاری که انجام میتید در نامش حتی یک لقمه نانی که در دهن زنت میمونی این صدقه محسوب است. ولی این که انسان خانه بسازه و دیگه در خانه که میسازی برای خودت، این در محسوب صدقه حساب نمیشود، در محسوبی که در نام تو صدقه نوشته نمیشود. ولی هر کاری که دیگری که میکنی صدقه حساب میشود. همینه باید با دقت باشه. این بچهای در اروپا اومدگی فقط کارشون در تاجیکستان خونه خریدن، یعنی که یک کاری کنه که برگرده بروه. اگر رحمان فکر همش عزتی کنی بگیری، بعد رنگ هم موشه که پلوش نمیوان تلخش میکفه اونطوری میشود. خب دیگر این مسئله یعنی که باید دقت بتین هر کدومش. اولی کنسل کنی اقامه ها یا اینکه قبولیت دوام دارد، این مسئله را باید هر یک کدومت فکر کنن. بعد در همه حالتی که میشود یعنی که باید بفهمن. مسئله اسدالله را دیدید که یعنی که با کدام شکل گرفتن بردنش زده و ببینید که همسرش یک هفته قبل یا که چند وقت قبل در هواپیمای ترکیش ایرلاینز سوار کردن و دوی کردن. ترکیش ایرلاین گفت من یورا نمیبرم، اما لوچکا گفتن فرورشون نمیبریمشون، فرو وردن هویشو کم بر رفتن. ولی در تاجیکستان سامون ایر تاجیکستان وقتی سوارش میکنه از عملیات حسن شکمبه، الله لعنتش کنه، شکمش بکفه پته، در هواپیمای شکمبه حسن وقتی سوار میکنن زده میبرن. انا میره بفهمی هر یک کدومت. انا میره هر این خطاب برای همون بچه‌ای که در اروپا هستن برای همیای بیشتر. یعنی دقت بتیه که انا میته جمعش میکنه میگیرش، بعد میره، بعد دیگه گفت گپو بوجات خوردنش میگیرن. شما برای مبارزه فکر کنید، به خاطر فکر کنید چگونه وطنت آزاد شه و برمیگردی. یگان کار برای ما را نکن، برای خودت بکن، برای وطن بکن. هر کاری میتونی انجام دادن در کار برای آزادی وطنت، نه اینکه دیگه جشتن اون نماز خواندن تو، روزه گرفتن تو، قرآن خواندن تو برای خودت، او برای یعنی که یگان کسی دیگه نیست، او قرض و فرض برای تو که نماز تا میخونی، روزه تا میگیری، عبادت تا میکنی، مسجد میری نماز میخونی. اینو برای تو یه چیزی هستن که اگر تو نکنی تو مسلمان نیستی. ولی اینکه تو برای یعنی که برای فلسطین فکر نکن، تو برای یگان جای دیگه، تو برای وطن خودت فکر کن. فرض برای تو که یعنی که برای وطن خودت فکر کنی، نه برای یگان جای دیگه. یگان کشور دیگه برای ما و تو یگان چیز نمیتونه باشه. اول خش بعد درویش، اول خودت، اول زن کودکات، پدر مادرت، خواهر اپا جانت، بعد از اون در فکر دیگه. تا اگر خودت زیادتی کرد بعد از اون بتی به دیگر کی اون بتونه یگان کار کرده. کارتون باید که با دقت باشه تا اینکه این وضعیت ها و حالت های که شده است حالت های عادی یعنی که نیستن. 7+70. سلام علیکم و رحمت الله. 7+70
من صدا نمیشنوم. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار علیکم. برادر زنده و سربلند باشی. برادر محمد اقبال من آوازات نمیشنوم. من گپ میزنم. برادر محمد اقبال این راه برادر محمد اقبال یه راهی است که با بیام شایکو شالپریت نمیفهمی. برادر محمد اقبال نبارکی نوسته. برادر محمد اقبال سلامت باشه. پروردگار عمرش دراز کنه. پروردگار اللهم آمین. برادر محمد اقبال این رحمان و چی گفتنیم. برادر محمد اقبال وقتی که برادر محمد اقبال در قشلاق بودم عصر میخوندیم قطعی بچه ها راه میبرمیم. یا مردک خروتو قیبابش خروتو بود. برادر محمد اقبال اخوراتش میکایی که قرار نمیکرد میرفت. خروتوش میگفتی میگشت میومد قطعی جنگ میکرد. مثل همو واری اوزی این رحمانو ای خداوند نمیترسه. برادر محمد اقبال گپی حق بزن کو لباس قطعه را میوام میزنه. یاد ای خداوند نمیترسه. برادر محمد اقبال اگر ای خداوند میترسید برادر محمد اقبال در این 34 سالش در یک هفته نمیتونید برنامه کنه خطی مهاجرا گپ زنه. برادر محمد اقبال اقی پدر رحمانو وقتی دست بدی گو میدیدی میفروختی کو همو دزدید ساز بود. نه نومد بود نه نشوند. ای دزدی راهزن شده کو به نام الله کو دیگه این راهزن برادر محمد اقبال همو دست سازه که برادر محمد اقبال خو میرای و خوی میاد کو ویدوری و پیچی این راهزن شید. برادر محمد اقبال خوی ویدوری دیگه دایی فرق نداره. برادر محمد اقبال درسته. والله قسم برادر محمد اقبال همین گیجای سفر میره کو قدم نوحیه بابرتالیو دیگه بسش کنه کلچه و قدمال کنی را سریچات کنی را ایرا فقط دیگه او جایستن و تیرک و دنگل دیگه سریچات کنه. بخدا قسم در جونی هم زد هستی برادر محمد اقبال. او روز برنامهش تماشا منم در پیش داملا حکمت الله او خپه این امر معروف کیسا رحمانو بمبر و او سر دهانت قطعه. رحمانو تو اولش پروردگار رحمانو جای تو زندان های تو دیگه زیب زندان داری. تو دیگه بله 100%. دیگه برادر محمد اقبال بخدا قسم نمیدونی را دیگه چی بگوی. برادر محمد اقبال درسته. سلامت باشی. نخو برادر محمد اقبال بچه من 10 ساله مچید بروه پسریم نه امنیت بیویا. بچه من دیسکاتک بروه نه امنیت میویا نه ملیسات میویا نه اوچاسکوی. این رژیمی انمی خیلی رژیم های برادر محمد اقبال. دختراشا که قبیده که نتونید بعد خاصی دختراشا کو یه مردم میگیره. برادر محمد اقبال من دخترم وسط الخطی رایی کنم راست امنیتش میویا. باید دختری مرنگ دختری همو بگرده ده مردانت بهتر. رحمانو ترا والای قسم همو دزدید ساز بترا. این راه برادر محمد اقبال اولش پروردگار این راه نه شالپری داره نه هیچی. برادر محمد اقبال درسته. تون هستی برادر محمد اقبال. والله قسم والله بالله تالله میگم ای قفاتم برادر محمد اقبال. سلامت باشی. الله حفظت کنه برادر. که مردم آزاد شود. برادر محمد اقبال مردم زنده و سربلند باشی. برادر محمد اقبال سلامت باشی برادر. بارک الله. سلامت باشید. که بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید.
یعنی در برنامه در کانال اصلاح مدیا 140 لایک میدونیم. در روسیه اینترنت کاملا مسدود است. بچه‌ای که وی پی ان ندارن وضعیت معلوم است که در کدام حالت است و تنها برادرانی که میتونید دیده ایستادید، پس در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. انشاءالله که ما و شما باید کاری که انجام میتیم برای آیندهمون، برای آینده نسلمون، برای آینده این ملت کاری را انجام بدیم. یعنی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. برادرایی که در کانال اصلاح لایو تماشا دارید، پس لایکاتون هم بگذارید تا اینکه سبب بیشتر شدن عدد بیننده و یعنی که اینها انشاءالله که بشود. خب سخنگو، بله، سلام علیکم. ای به نام خدا، با عرض درود و مهر. دوملو چند کس تماشا کردن از ما امجا؟ اوزی توسط چی قریب 800 نفر توسط فیسبوک. 800 نفر. این مسئله خسته شدن و پسته شدن، این خسته شدن مجروح شدن می آخر یا دور شدن، همین معنیش همین یا روحی دیگه انیگاهی مونده شد. خیلی این مونده شدی. این بیماری جهانی بسیاری کس مونده شدی، نه تنها از مبارزه به پرتفتن به فکرم این کاری خطا است. اصلی بیشتر اصلی اطلاعات آدم بسیار مونده میشه. میشینن سکرول میکنن یوتیوب شورتش یا که اینستاگرام، همون باید دست کشیده همون یک ماشین که خسته شده باشه دم گیرید. حتی به یک هفته از تلفنی اسمارت فون دست کشیده، تلفنی توگمچه دار بگذارید، چون که همون سکرینش نیست که چه سکرول میکنید شما. معلومات دور ایستاده دم گیرید که عصبا جا بجا شود. حاضر بسیاری ها میخواه وگرانی میگن این چیزا، بسیاری ها خسته شدگی. اگر ریال واقعا اگر علاجش میوام گویدگر شما این کارها انجام دادنتون در کار از معلومات یک ماهی اول یک هفته، ماهی دوم 2 هفته نه تلفن که گپ زنید و به اسکرین روش نباشه، اسمارت فون نباشه. مرحمت. اساسا خصوصا تاجیکستان به این فایده دارد، برای اینکه تلفنات رو مقامات تهدید کرده میتونه تلفنات خبر میگیرن. گفتم مثلا یک تلفن برای مبارزه، یک تلفن برای همین در علاج یافتم توگمچه دار گفته میگرده تمام. دویمش این که نوید کرده جلب جرفه میکند. ما جرفه نیم، ما مبارز، همین عضوی مقاومت و ایستادگری خودی خدا. ما شکایت کرده ما خسته شدیم، خسته رو علاجش یا ما بر نگو این چیزا. روحیه ما خراب نکن. خسته شدی باشه رو علاجت یا بد بیا. اینجا اومده همه با سرایت نکنین، فکرای عقیدای ذهنی نستروی نادرست ما با اینجا با جوری نکن. خسته شدی باشه رو برو گمشه و رو دمگیر بد بیا اگر خواهی. اگر سیمش مبارزه انتخابی هر یک کس، خواهید مبارزه کنید نخواهید نه، یعنی مجبوری نیست. خواهید که به جهتی خوبی ایوا شود، اگر خواهید که از سری کوچه ها زنهایتون، زنهای شما، زنهای خیشاتون گفته نبرن مقامات، شون من از خط کرای دیگر راه نمی‌یابد. این زنی کسی گرفت من در این جمعیت زندگی دارم، زنچید یعنی زنی به زنی من هم سرایت میکند. این اگر خواهید که اگر این کارها باش شوند، ما باید که مبارزه بریم. دیگر همه به طور خود مبارزه میکنند. می 800 کس تماشا دارد. یک یوره از من پرتافتم اینجا از نمی سخنگوی رفتن همون چیز. یک یوره چند میشد؟ این 12 سومون 10 سومون. همین روز من یا سحر من پگاه نانشته نمیکنم یا اوقاتی چاشته نمیخورم، خوراک بسیار مبارزه میرد. نرمال پگاه روزه میدارم مبارزه با رفتم مکرد. یا اینکه یک تا مکتوب، یک تا صورت، یک تا برای دستیه این یا اون ظالم. خیلی منبری شبکه اصلاح برای به فکر من برای فهمیش من کار نمیکنم. تیم اصلاح نه برای فهمیشه که من تماشا میکنم چند سال باز برای اصلاحی مشکلات جمعیت، برای سنتبر برنه اینجا یک کسی محرمانوی پهرمانش گفتن جنایت بوسه، دزدی، غارتگری، پاره، رشوه، پستاوا
مردم ترسانیدن هر باشد به چون و چرا همیشه خوشیکره با جزئیاتش با تمام جزئیاتش اینجا باید ممکن لیکن من اینجا به حیاتی شهوانی سکس و پکسشینی نبیزت لم گفتم 100% ما هم دیگه همون نمونه را قبول نداریم. یعنی که مثلا از رامی یک نمود فحش و رستگی که سبحان الله اگر نشد وقتی کشمه را بخدا یگان آدم سوی نمونده است. دیگه خیلی همون بچه ها گفتیم که این 6 برنامه فقط همش سنت برای یعنی که چی آخه این زن ایش طریق است، این مردک در آسیا زنش طریق است، این نمیای فقط بچه دیگه ایش مو یگان گپ نداره آخه مشکل است واقعا هم این درد است. ولی آخه دیگه دردای دزدی غارت رئیس جماعت چیکار میکنه، یعنی که رئیس ناحیه چیکار میکنه، ملیسا چیکار میکنه، امنیت چیکار میکنه، این اینا را نویسید تا اینکه مردم بفهمن پرابلم وای یعنی که این مسئله را درست است. 100% درست است. اگر با یک چیز اینجا ما هم چند تا معلومات اومد فقط شهوانی نه، شهوانیش در کار نه، شهوانی ابسولوت در کار نه. اگر خواهن اگر این نظیر باید 230,000 آبونه داشت و کانال تیوی اصلاح تیوی و شد که مسئولش بلاک کردن که و ما ویدیوتون یافته حاضرم خیلی کردی سودان آدما در تاجیکستان من ولایتی سودا در نظر دارم ویدیوشون هست میگیرن و خودشون کانال میکشون یا بیزاتین چهرهشون نشون میدن ویدیویی که هست انمون چیز خودشون کانال میکشون و نامش اگم میمونن سهراب میمونن نامی دوستاش ادیک دیمونا میشد کن سهراب گیدگه شو اون نامش سهراب بعد میدید است همون در قطعی بچه بودیم میگه یا بچه را پرسید نمو چیه گفت سهراب او اتا دیگه نام نیافت نمود مونا سهراب نمود مونده است و همون سهراب خاصی همونو بعد میدید است همونو را کراچه همون نامی سهراب هم بعد میدید است سهراب قاسم فنا میموند ده همون ویدیوتون گیریتون مونیتون یگان خیلی مشکلات ندارد خودتون و کانال کنین شما بعد در اونجا خودتون با نیابیزاتیل چهرهاتون نیابیزاتیل صدایتون همون چاپ کنیدون نشر کنیدون خطی همون ویدیو با چی کاری که کنید لیکن در این منبری اصلاح اومده اینجا حیاتی شهوانی و پهوانی و پیشه در کنه خیلی بسیار من میدونم من شخصا خودم میدونم آدمایی که هم خیلی کار کرده لیکن به مردم و پیشه زیان ندارم لیکن یا پراود ویت حیاتی شهوانی هاشون لیکن زیان نمیرسونن که من اونم معلوماتی رو نمیگیرم حیاتی خودشون کردن کرده گوری اونا جدا گوری من جدا من برای خودم اتویت میتونم برای همین هر یک کس برای خودش به طور خود مبارزه میبرد از ما همین که یک یوره اگر روزی 800 باشد 800 یوره هستیم اگر روزی من یک شنبه دیگر برگزار شود اگر با 800,000 نفر تماشا کند مثلا 1000 یوره میشد پیش میرد یا بیزاتی اینجا برآمد کنید یا بیزاتی اینجا گم فکر عقیدهاتون رو ابراز کنید با طور خود مبارزه کنید همین یک یوره سپردو سو مونده روید تلفن رو کشید بعد یک هفته دیگه با اسمارت فونتون رو بازگردیدم پیپلتون یک نامه نویسید همین چیز لیکن اینجا اومده مسئولیت کای میمورد خیلی کم آینده و خیلی کم محمد اقبال صدری سالبی میبود این میگفتیم کای میمورد شده علم غیب نمیدونیم ما بله کای میمورد این چه سوالو این نوعی تو نیتیکی و خیلی درکار نه شکایت کرده نیتیو برین اینجا آبی دیده کرده خیلی باشد اگر کاستگی در اخلاق شما جهان بینیش باشد این عیبی مونید اینجا ابسولوت مبارزه با دخل ندارد روید خودتون ریابیلیتاسیون کنید برقرار شوید 2 3 4 5 1 سال 2 سال بعد بازگردید نو پروبلم یگان خیلی نیست لیکن اینجا اومده پرووکاسیون کرده ایمیتاسیون میکنید خودتون که شما مبارز لیکن پرووکاسیون میکنیدون به فکرم همین امنیت وایش امنیت همین خدافکشی روحیه مبارزه شکنات ایمیتاسیون و پرووکاسیون دیتلنس میکنه این چیزا کی روحیه مبارزه شکنه ابسولوت نه خیلی گپ نگوید ممکنه برو در مبارزه گپ بزن در مشکلات حل کنه راهی حل شه استراتژی حل کردن برنامه حل چه کنیم سیروی که با دوزی هایی که میلیون سومونی دلار میشه همون مرامت فاش کنید همین اگه ما بدل در تماس بشیم موفق باشید سربلند باشید خدا هم پاسبان و پاسداری شما باشد یا ممکن همین کدام سهراب رحمانوف چیکار کرده سخت میترسه رحمانوف خب بله برادر زهیر بله سلام علیکم و رحمت الله دوست عزیزم شما ده برادر بله فرمایید
خوشبخت باشید. اگر اجازه میدادید یک 5 منوت وسیع‌تر کرده فکر خودم درباره مبارزه و خاصتا میدیا میرسوندم بله بفرمایید. و گفتنی که محمد اقبال در اول اینکه فعلا مبارزه کاری واجبین است، مبارزه کاری واجبین است و این چونین نتیجهش مکافاتش هم کلان هست. نه همه در این چیز لایق هست و نه که می اجر کلان میدهد. در جنت در آمدن صاحب روزگی خداوند گرفتن این خیلی دشواری روح میخواهد. این اولش. و دومش این که آدمی که مبارزه میبرد، آدمی که خواستن میده کار میکنه، اکثر باید داند که خداوند درباره مجاهدان چی میگوید؟ کسانی که جهاد میکنن با اموالهم و با انفسهم، یعنی اعظم درجه، خیلی درجه بالا هست در نزد خداوند هست. و ما از این آیات چی میفهمیم؟ میفهمیم که شخصی که مثلا من خودم شاهد هستم که هزارها آدمای دیدم که جهاد میکنن با انفسهم، با جانشون جهاد میکنن. یعنی برای آنها آسان است جهاد کردن با جان. جهاد میکنن، نه که خداوند گفت اول چی را نام گرفت؟ اموالهم بعد انفسهم. یعنی از این ما خلاصه میکنیم که این چیزی که اول درجه است خداوند هوای اول ذکر میکند. یعنی کسی که با اموال با پول و مالش جهاد میکند این درجه خیلی بالا هست. من اگر هزارها مجاهدای دیدم که جهاد میکنن تونستن برای اونها آسانتر، لیکن از این گیم که ده ها آدمای دیدم که جهاد مالی میکنن. یعنی خیلی دشوار است که آدم یک نفس خودش کنترل میکنه و به خاطر خداوند، نه اون که از این مالش یگان امید هست، یگان هدف دارد یا یگان مقابل این یگان چی امید است. خاصتا به خاطر خداوند، به خاطر مبارزه با مال جهاد میکنه خیلی کم دیدم. از همین هم فهمیدم که فعلا با جان که در این زیر تیر و بارون یا در زیر در حالتهای ترس یا جهاد کردن آسانتر بوده است قیاس با آن چیزی که با مال جهاد میکنن. برای کسانی که با مال جهاد میکنن دانن که جهاد شما در نزد خداوند بالاتر میشه از کسانی که با جسمشون جهاد میکنن. اگر چند که یک تعلیق در همینجا، یعنی که البته الله سبحانه و تعالی در آیت ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه، الله خرید از مؤمنان نفس هاشونه، یعنی که نفسشه و مالشه، یعنی که با نفس و با مال، یعنی که هم، یعنی که وقتی که میرای یعنی که شهید کی شدی خداوند، یعنی که تو با الله تجارت داری و مالت نفس در راه الله دادی، یعنی که نفس جونت و اموالهم، یعنی مال هاشون در راه الله دادن. یعنی نفس و مال در یک قطار قرار میگیره، هم نفس و هم مال. یعنی که شخصی که مبارزه جسمی میکنه اون معین است که اون با یعنی که با جسمش رفته است مبارزه، ولی اون شخصی که با مالش مبارزه میبره یعنی اونم برابر جان است، چون که من قتل دون ماله فهو شهید میگه، من قتل دون ماله، هر شخصی که برای مالش کشته شود شهید است. من قتل دون عرضه فهو شهید، هر شخصی که از برای نفسش کشته، یعنی که از برای آبروش کشته شود اون شهید است. زن تم قپا ریشتم متروشا، یعنی که اون انتهاکات حرمت میکنه، اگر بکشنه تو شهیدی. یعنی پس فهمیده میشه که هر دشینو در یک مقام میستن. بله برادر. ولیکن ما خود اکثر دیدم که همین مثال آدما رو با مال جهاد کردن خیلی دشوارتر، خیلی کمتر دشوارتر. با همین رو دیدم، من تجربه با دیدم که کمتر قینتر. و از با گیرم از این قینتر و عظیمتر چی هست؟ طبق حدیث آمدگی که شما هم در برنامه خود بسیار ذکر کردید که شخصی که مقابل شاه ایستاده میگوید که تو ظالم هستی یا ظلم نکن. این شخصی که ببینید که درجه خیلی بالاتر میستاد. اون چی گفتم با مال جهاد کردن یا مبارزه بردن این خیلی دشوارتر هست، لیکن با از این هم دشوارتر که مثال مقابل ظالم ایستاده میگه تو ظلم میکنی، تو ظالم هستی. اکنون در زمان ما این حدیث اینو در زمانهای پیش بود، در سالهای پیش حاکم رو دیده میشد، چیز کرده میشد. در حالت حاضر در زمان ما با مدیا کار میکنیم، با مدیا میرسونید در ظالما که تو ظلم داری، از این ظلم دست بگیر. بعد گفتنی که کار شما
عادی نیست، کوچک نیست. این چیز خیلی جدی است، باید این رو جدی قبول کرد. این یک چیزی که حق رو رساندن یا ظلمش رو اشاره کردن که تو ظلم داری در همین جا و این خیلی کار بزرگ هست. همین گفتنی بودن و کسانی که در کار شما کمک میکنند در مدیا، در کدام کاری که در همین منبر پیش رفتنش کمک میکنند، در این کار عظیم بزرگ هم شریک هست. برای همین آدمایی که در این کارو کمک میکنند این چیزا رو دونن که شما خیلی در کار بزرگ شریک هستین. این خیلی خیلی در نزد خداوند اجر کلان دارد. این کاری بزرگ هست و علمای حاضر زمان هم چی گفتن؟ علمای حاضر زمان هم گفتن که کندام علم نگیرم 70% جهاد گفتن، الان مبارزه گفتن این مدیا هست گفتن. نگاه کنید که خیلی مهمیت کلام دارد. 70% گفتن زمان حاضر ما این مدیا هست گفتن. برای همین این منبری که هست این خیلی خیلی این باور کنید تاثیر کلام دارد. این یک مبارزه خیلی کلان هست. این چیز کوچک نیست محمد اقبال و کسانی که در شما شریک هستن دونن که در کاری بزرگ اونا شریک هستن. حتی نگاه کنید که یک عالم، یک امیر جماعت بود، من در خاطرم گپی او در خاطرم هست، خیلی یک گپی عجیب گفته بود که ابو عمران همین یک جماعتی که هزارها آدم دارد، مجاهد دارد، عسکری دارد، اگر مدیا نداشته باشد این جماعت عاقبتش نزدیک است، دور نمیرود. گفت نگاه کنید که گفت که خیلی مهم این است که مدیا حتمی باید فعال باشد، کار کند. اگر نداشته باشد بگذار که این جماعت 1000 آدم داشته باشد، چی قوه که داشته باشد، این تمام میشد، عاقبت ندارد، عاقبتش نزدیک است. گفته بود. من فکر میکردم، من گفتم چخیلی که یک مدیا کار کردن که همون وقت نمیفهمیدم، نه میگفتم که چخیلی یک مدیا همین گپ رساندن 10 بار رساندن این یک مهمیتی سخت دارد. بعد رفته دیدم که چند جماعت ها از بین رفتن، چند جماعت ها پیش رفتن از سبب همین مدیا بود. خیلی از همین مهمیتش بعد درک کردم که فعلا گفتی و علم که 70% مبارزه این مدیا هست که برای همین خواستن مدیا ما کامپیوتر مونتاژ این چیزا همه چیزا در این مدیا میدارد و کار شما که استاده مقابل مردم حق رو رساندن، باور کنید این خیلی خیلی کلیکران است. این خیلی چیز بزرگ است که بعد این اعتراف اون برادرم، این گپی اون برادر یک گپی عادی نیست. نتانیاهو دیگه باشه گشت گفت که تانک توپ و این چیزایی که هستن یا اینستاگرام از این همون چیزایی که یعنی که ترکتای میزنه یک تیک تاک قطعی اینستاگرام یعنی که تاثیرش بیشتر است. این گپی نتانیاهو اینا اعتراف میگن، اعتراف. و دیوم گپی پوتینای گفت ما با ماسو اینفورماسیون یک تا راکتای میزنن خونه را میسازی، او راکت قطعی زدن میسازه میشه، راست میگه. ولی او ذهنی که توسط مدیا آمادش میکنن، دروغای من پخش میکنن، عسکرای مردگی من نشر میکنن، او را من نمیتونم که در پیش مردم خود سفید کنم. دیگه معنی گپا یعنی راکتی که از اوکراین میزنه او را من بنیاد میکنم دوباره خونه ما انپزی را یگون چیزا. ولی اور شبکه هایی که در اینترنت در یوتیوب بوده، باز این یوتیوب در روسیه معنی است، اینترنت پرابلمه. برای چی؟ به خاطری که زدن اونا رو نشر نکنن، مردم روسیه نبینن. این همین از گپ، یعنی معنی همین است. این گپ که برادر عالم گفته است اون معنی بزرگ داره. بعد این مسئله که گپ زده است خودت حدیث صحیح است که افضل الجهاد کلمت الحق عند سلطان جائر. افضل یعنی بهترین جهاد در نزد الله گفتن سخن حق در نزد پادشاهی ظالم. باز در پیش رحمان رو میتونه بگه ظلم نکن میکشد. یعنی باز مدیا ما نه غیبت داریم نه یگون چیز آشکارا ظلم شد. گفته هستیم در حدیث دیگه افضل الجهاد کلمت عدل عند سلطان جائر. بهترین جهاد گفتن کلمه عدل در نزد پادشاه ظالم. همین جماعت گفته هستیم رحمان در تلویزیون کلان تماشا داره که ما چیش گفته هستیم، مردم با کدام سمت برده هستیم، یا لااقل همون دستگاهی یعنی که اطلاعاتیش یا دستگاهی که معلومات به رحمانوف میرسونن تماشا داره. یعنی این چیزی کاری عادی نیست. یعنی این مسئله بله اینا همه کسانی که میگن که من خسته شدم اینا باید فهمن همین بزرگی همین کار باید فهمن. اگر مثال اگر کسی گفت که گپی محمد اقبال خطا بیاد برنامه ایستاده خیلی گپ زند مثال اما کسی بعد
مسئله نصر هم مثلا این نتیجه دادن خیلی اولش که چطور که در گفتیم نتیجه به دست خداوند است. خداوند اگر لایق بیند مردم رو نتیجه میده. این یک طرف. بعد دومش که همین نصر هم کدام حالت میبیاد، کدام حالت بزود نمیبیاد. خداوند سنجش میکند، وزبینی میبیارد، تهدیدا میبیارد، زندان میکند، سنجش زندان بکند، بعد همین صفای تازه میکند. بعد اونجا با چی مردم خسته میشن، امیدشون کنده میشه. چطوری که در پیامبر گفتن متی نصر الله به حد خسته میشن. بعد خدا میگه که خداوند نصر نزدیک است. بعد هم صادقا میمونن و بعد خداوند نصر رو میدهد. برای همین حاضر این خسته شدن این هم یک سنجشی هست که خداوند تازه کرد صفایی که صادق هستن و در گپشون کسانی که صادق نیستن. برای همین صبر کنن، در این کار استواری کنن. من طرفداری میکنم که این چیز رو مستحکم نگه دارن و به شما کمک کنن و پیش برن ان شاء الله. بله درست. یعنی که تو این که صدق الله اگر نبینه، تو این که صدق که یعنی که الله از مردم وقتی امتحان میکنه، یعنی که اون باید که صدق ببینه. اگر صدق از ما ندید پس شما انتظار نصر و پیروزی را نداشته باشید. گمان نیک، اخلاص، صداقت، یعنی که این مسئله عادی نیست که الله سبحانه و تعالی ولیعلم الذین آمنوا و یتخذ منکم شهدا، شاهدای الله در زمین هستند. همه اینها یعنی ولیعلم الصادقین، تو که صادقا را بشناسه. صادق کی است؟ گپی میگفتگیش با دلش تصدیق میشود نمیشود، یا که از روی زبان گپ میزند یا واقعا او مبارز است. اینا همش یعنی که مورد ابتلا و آزمایش الله پیامبراش ابتلا کرد، پیامبرمون ابتلا کرد، همه پیامبراش امتحان کرد. ما کیم؟ هر چی قدره که ایمان انسان بالا شدن گرفت، ابتلا و آزمایش از جانب الله بیشتر شدن میگیره. تو اینکه بفهمد که صدق تر از کذب، تو اینکه بفهمد که صادق در رهیانه. بله. این است یعنی در سوره عنکبوت هم خداوند میگه که شما فکر میکنین که لا اله الا الله محمد رسول الله گفتن یا شما گفتن که من مبارز و خداوند شما را در همین حال میگذاراند؟ نه، حتما شما را سنجش میکند، از هر چند حالات در اونجا ذکر میکند، از قسمی مال و جسم و بعد میفهمد که شما صادق هستین نیستین. حتی بعد یک در خاطرم یک واقعه اومد که در منطقه ما همین منطقه تنگ شدن گرفت، خیلی مردم هم خیلی خسته شدن، امیدشون کم شد. بعد همین کلمه متی نصر الله بسیار ذکر میشد، هم خیلی میشد. بعد یک خداوند زمین جمعه فرستاد. اگر در خاطرتون باشد خیلی زمین جمعه شد و خیلی مردم اگه خانه ها ماندن. در همین جا برآمدند و علما برآمدند و دعوتچی گفتن که ای مردم، گفتن این حکمت دارد، این خیر است برای ما. خداوند ما را لرزاند که کم در بیدار شوین، سنجید که شما صادق هستین یا نیستین، یا هم خیلی وقت همون وقت ما را در نصر وعده میکردن. بعد از این گفتن مدت نزدیک هست که خداوند فرج فرج میشه همین یعنی که کشایش آسانی کشایش نزدیک است. بعد خداوند حتما میسنجد. یک تعلیق دیگر در همین سخن خود در همون بعد لرزه بسیار یک عالم بود، واقعا زور را میره تعبیر کرد. گفت دقت بتین وقتی که انسان دلش از کار میماند چی چیز دلت را بیدار میکنه؟ احسن یعنی احسن میزنی که افشو احسن میزنی. انا همو الکتراشوک دل، یعنی تو الحمدلله گفتن تو همین است که خداوند من از زنده نگه داشت. مسئله بازی نیست. وقتی انسان عطسه میزنه، عطسه تو دلالت بر اهتزاز یا همون الکتراشوک که در دل میزنن که دل در کار بدرویه. انا همون از دل بیکار میشوه و همین عطسه سبب یعنی الکتراشوک که دل تا عطسه میزنه تو اینکه دل به کار بدرویه. این مسئله بازی نیست. بعد چی میگه؟ الحمدلله که خداوند من زنده نگه داشت. یرحمک الله، خداوند را رحمت کند. بعد یهدیک الله و اصلح بالکم. نگاه که این مسئله برای الکتراشوک و این زلزله ها و این چیزا میشوه برای تکون و زنده نگه داشتن مردم است، تا اینکه مردم به یک چیز آگاه کنه که ای مردم شما وضعیتتون به همین شکل است، شما باید زنده بشه، شما باید یعنی که یک حالت برای شما مثلا پیدا شود.
مسئله همش یعنی که نشانه های الله هستن برای مردمی که یعقلون، یفهمون، بله یفقهون، یعنی که اونها باید بفهمن 100%. بله بله همه خند وعده دادن وای کردن باید چطوری که دیدیم خداوند نصر هم فرستاد با همه حالات دیدیم و سنجیدیم وای کردیم. بعد در همجا یک نصیحت میکنم که برادرها که همین کمتر نیت درست کنن، همین نیت به خاطر خداوند باشد، نیت به خاطری که مستضعفین در کمک مستضعفین مردم ملت خودمان باشد، همین کنن هم خوردناشون هم خوابیدنشون اجر میگیرن، چیکار که میکنن در کارشون هم در حتی در خواب و در خوردنشون هم اجر میگیرن. نگاه کنید که هم اجرشون هم بیادم خداوند بهترین درجه شهید قبول میکنه، بگذار که در همون جای خوابشون باشن، ولی که چرا که کار عظیم رو اونا دوام میدادن. برای همین فقط نیت تازه کنن، خاص به خاطر خداوند کنن که خداوند امر کرده است که چطور که در یک نیم ساعت پیش ذکر کرده که از اقربین سر کنین، از خشتوار، از ملت خودتون سر کنین دعوت و همین نیت درست کنن و مبارزه برن. بعد نگاه میکنید که حیاتشون مزه میدهد، لذت میدهد که کار میکنن، یک آرامش در دلشون، خسته میشن میگن به خاطر خداوند خسته شدم یا بر کار خداوند. همین حیاتشون هم معنا میدهد، کارشون هم معنا میدهد. بعد انشالله که راه افتاده هم نمیشن و بعد بهترین وعده‌ای که پیامبر صلی الله علیه و آله دادن انشالله که نصیب میشن. 100% همون آیت در قرآن کریم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولیجزی الله الصادقین بصدقهم، الله بله جزا میدهد صادقین به صدقشون و یعذب المنافقین ان شاء، و عذاب میدهد منافقین ان شاء اگر که بخواهد، و یتوب علیهم، و الله ممکن است توبه اونها را قبول کنه. ان الله کان غفور رحیم، الله بله سبحانه و تعالی غفور و رحیم است. باور کنید همه چیز در اختیار ما الله گذاشته است، فقط صادق باش. شیطان، منافق، یعنی که بله تو این الله در چیزی بخشش الله تو میغلطی یا نمیغلطی وقتی منافق باشی. این قبر قدر رحمان باشی، این قطعی باشی، تو منافقی. الله پیامبر را گفت که در بالا قبر اینها نبست، لن یغفر الله لهم، خداوند نمیبخشه اینها را. اگر 70 سال در بالا قبر اینها باشی نمیبخشه خداوند اینها را. پس بله منافق نباشه، صادق باشه، تا اینکه در دنیا و آخرت به مانند انسانی شایسته مسلمان باید زندگانی کنه، نه اینکه یک انسانی منافقه که گاه پیش ایش بره و گاه پیش ایش بره. یخادعون الله والذین آمنوا معه، بله یعنی که مخادعه نکنه، فریب نکنه. الله میدونه که یعنی ولیعلم الصادق، الله میدونه صادق را، الله میدونه که کاذبین کی هستن. اما خاطر باید صادق و مستقیم و استوار باشیم در راهمون. ان شاء الله که الا نصر الله قریب، الا ان نصر الله قریب، نصر الله قریب است اگر ان ما شاء الله ان شاء استوار الله ان شاء الله. ان شاء الله که دستگیری میکنیم و برادرای نصیحت میکنیم که مستحکم باشین و شما هم دعا کنین در حق ما که کار شما هم خیلی عظیم است در نزد خداوند و در حق ما هم دعا کنین ان شاء الله. خدا نگهبان. سلامت باشید برادر. بارک الله برادر. بارک الله فیکم. ایاکم ان شاء الله. بله واقعا هم باید ما صادق باشیم، باید ما در عملمون، در گپمون، در گفتارمون منافق نباشیم. منافق هیچ وقت پیروز نمیشه، منافق هیچ وقت در نزد الله اجر و پاداش ندارد، منافق هیچ وقت یگان جایگاهی ندارد. چرا؟ چون که از دل اون الله آگاه است. تو صادق وقتی که باشی، گپی که میزنی الله میفهمش، همه گپ ما را میفهمه، ولی میرسد با اون چیزی که تو مقصود و نیت داری و اون گمان اینه که تو ان شاء الله که تحقق و اون امنیت تو عملی میگردد. عبدالله. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم استاد خوبن، اما برادرایی که حاضر ناظرن خوبن. یکمی عذاب الهی را بر سر مردم عینی با مسلمانش همدردی میکنیم، الله بخیر کنه. یکی از نمین الله های شمال سخت کم کم گوش کردیم استاد حضرت دوره حضرت موسی علیه السلام در خونه هاشون در کجدم شده دعوت میکرد، قبول نمیکردن. خونه هاشون در کجدم شده اوهاشون خستگی سر سرخ شده. این یکی از نمونه الله های که ترسیده دیگه مبارزه هست نیست. مبارزه هم اسلام هست نه که مسلمان نامسلمان شه جدا کنه. الله بخیر کنه. این برای
برای برنامه خیلی گپ زدیم. موضوع برنامه استادی بس کردنی تو کم منبر موجود بس بشه وای یگون چیز بس نمیشه. برنامه تماشا که اول تمام بفهمیش انشالله. تماشاش که اول یکم تنکر کار اومدیم نه سر چی دمونه که باید دومزد تماشاش باید من دومزد یه ساعت 20 minut گپ زدگی مطرح گفتن نمیتونم موقع تماشاش که بفهمی. نه فهم درست تو دکت وقتی برنامه نگیریم بله اگر که رحمان برادر تن باشه باید گناه برادر تبوکی کوخی اگه ایلای نام که رحمان مجاهد کلانی امیرالمؤمنین افغانستان ایلای نام رحمان بترسا نه که رحمان گناه کرد امی اتی الله و اتی رسول و اولو الامر منکم اولو الامر تا آن وقت اطاعت میکنی که ترا با طاعت الله و رسول ترا مقصد دعوت کرد وقتی که او یک گپی که اوما قبول نکرده است بعد میگوی برادر خیلی که شیشته سر یک میز صحبت کردن در کورا حتی که ما بدیدگی ما این رحمان و روزا هم من کردگی های نماز هم من کردگی های بازید رحمانوف هیچ وقت گپ مبارزه قطع نشده است و ترک نخواهد شد انشالله. هیچ وقت انشالله ما در این مسئله یگان خیلی برنامه را تماشا که اگر بخوای بفهمی که برای چی برنامه نمیشوند میفهمی. بعد اولش سوز با دقت ایکور اومدم نه آخو تا گرم کردگی باید دومزا اسلامی دیاشا پاتوس کردگی باید دومزا آخو تمام نمیگه گرفت اومدم با گفتم خیلی بیا بدون کوچیک خبره باید نولا بزنی اولش وقتی خیلی سر که انشالله میفهمی که برای چی برنامه بس میشته بوده. سلامت باشه برادر. خیلی گپ استاد عذر گپ تمام نشیده این همه خیلی این اسدالله بر اکو برادرها پدرها بسیار زندانی شدگی های آهی دل داره پدر مادر و دعا داره این مردم اکه بگیم این مردم اهنی مردم تاجیکستان در نوشون نعمت زندگی این در عذاب زندگی در نوشون نعمت زندگی هم باشن رفتم ریشمون رو گرفتن رفتم بسنت رسول الله کار گرفتن تو پدر خمون برای بسنت رسول الله گپ زدیم سر درس خونش دگیم آخرا موریش بگیرتم استاد گفتم میرم خاک رفتی بچم هیچ چی کار نکردی هیچ چی کار نکردی با میرم 4 5 سال گم میشای هم گفتم پدر همینجا کم کم خودم نه اساس رفتم با سرم در میکنه اخی تای دو مفر یگام همسایه هم دردی نمیکنه کی بخیر بچه برادر بچه جون اکا کم ترای خاک برا بگی راست میگه همه خیلی میگه برا بگی راست میگه این دیگه بخیزی بیاد دیگه بعد کسی با این خوشید که الله و رسول خودش درست گه علیه سلام به احکام الحکمی پدر هم گفتم که پدر میگه ریش بگیرم تاجیکستان کار خام یک استخونه کار میکنی تاجیکستان کار که گفتم پدر ریش ما بگیرم همینجا نفوره سایکولوژی میخیزم میرم خودت حاجی به همین خطر پدر ما میگم که امیر حدیث رسول الله کسی بدبینی بس سنت رسول الله کرد او دین میبره کافر میشه و این سخن من نیست گفتم سخن امام بخاری نیست سخن 12 امامای شیعه نیست این سخن رسول الله صلی الله علیه و آله اسمای پیامبر نگو گفتم پدر آخه بر اومدیم 12 امام شیعه ها 12 امام شیعه نبیره پیغمبر بودن. یگان آدم گردن نه او بات کرده شیعه بات کرده او شیعه بات کرده اصحاب کرام تابعین همش الحمدلله مسلمان هم همش پیغمبر بودن و اونو هیچ مشکلی صدیقین الله هم بله. سلامت باشی برادر. بارک الله. الله حفظت کنه و در عمر تماشا کن انشالله. بعد در برنامه دیگه گپ میزنی چی دیدی چی فهمیدی. خلاص الله نگهبون پیروزی ان شاء الله قریب الله نصر الله قریب ان شاء الله. خب وطن 665 بله. سلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوبی تینجی استاد؟ سلامت باشی الحمدلله خوبم بله. بهترین خدا نگهبانتون باشه هر جایی باشین استاد. خدا هم تری امی مبارزای اشدی را در حفظ امانی خودش الله نگه بداره. آمین. مسئله موضوع استاد چی بگیم؟ مسئله موضوع استاد جان اگه ما مبارزه نبوده نمیشوه بگوی چرا زندان ها لق به دهن این ما دیدیم خالی شی به نزدیکی همه زندان ها بگیم خالی کردن زندان ها را
ягон та сиёсатмадор холӣ нашид. Якта ҳатто сиёсатмадор холӣ нашид. Сиёсатмадор яъне чӣ? Оҳое ки ҳақ мехостанд, оҳое ки адолат мехостанд. Вақте мо ҳақ адолат мегем, дар онҷо ҳамаш медрояд. Дуруст аст устод? Дуруст ҳар чӣ мешава онҷа медрояд, чи аз ҷиҳати диниш боша, имониш боша, ҳаққи мардум боша, поймол боша. хоб аунҷа у мардакҳо моро интизорам бечора охи. Мо ҳаминҷа саршави барнома дар худат гуфтӣ ки такрор накунед ҳам гапҳои кӯҳнара. Хайка устоҷон ин чизора нагем намешава. Унҷа у мардум моро интизоранд. ҷои ора кӣ бояд пир кунад? ҷои ӯ Раҳмонов зад, ҳамаро маҳкам кард. Ҳамаро кишт бигем аввал. Мондагиша маҳкам кард, мондагиша гирезон кард, мондагиша тарсон кард. Пас кӣ бояд мубориза барад? ҳамин моҳое ки савод надорем, ба таҷрибаи ҳамун чиза надорем, мисоли сиёсата маҷбурем домило каме ҳам боша биброем ҷоҳои вора пир кунем. охи ба чени имкони мефаҳмидагиву мубориза бурда метонистагимон. ва вақте худат гуфтӣ ки мисол ҳаминҷа чизи таърихӣ мешавада. Садои ман ҳаст устоҷон? бале бале, садотон ҳаст. мисоли ҳамин таърих намемона, ин чизо воқеан таърих намемона ки ба саводо мо дорем дар давлат берун. Чӣ олим боша, чӣ муаллим боша, мо мебинем чӣ духтур боша, дар давлат берун миллионҳо ҳастанд, аммо мубориза намебаранд. дидав дониста мубориза намебаранд устод. воқеан ин талхайда, як даҳшатаи мубориза набурдан. мисол дар баробари қадар зулм, беадолатӣ, таҷовузӣ, ин як даҳшатае. хоб ман умедворам ки мефаҳмидагиш устод дар ин бора бояд бифаҳма, саҳми хича бигира. воқеан як даҳшатае. агар ки мубориза набаранд, чӣ хеле ки ҳамин нав вазири инаи фарҳанг Матлубахон Саториён қатъи унаву муовиниш я афтиш ранги афти ҳамин петухи пишзадагӣ Асадуллоҳ ҳамуда мисол мегӯяд ку мо чӣ канем шоҳномаи Раҳмониён. ин айб нестай. чӣ хел ки Зафар Юсуфӣ гуфт ки ё во беақланд ё ки шоҳномаи Фирдавсиро хондагӣ нестанд. воқеан ин даҳшатае охи. як қотиле ки бесаводи рӯғандӯст бихези шоҳномаи Раҳмониён. воқеан як ханда там мегира охи дар ин бора. асадло моли навиштание дар бораи пешво шеър бояд бинависаи қа иншоаллоҳ. шеърои гуфте гапо. хайр мехел. саломат бошед. саломат бошед. бо ин масалан устод, масъала агар ҳамин чиро бигирем, чӣ мегӯяндаш, вазир гап зада натонист. мо дар радиои Озодӣ дидем, айрӯи дафтар ҳатто хонда натонист. охи мо ҳаминҷа даҳҳо бор гуфтем ки ҳамун инсонҳо ҳамаш бесаводанд, ва пула додагӣ, вазифара харидагианд, ва ҳаёташона ручкаро қабидагӣ нестанд. охи устод, ин ҳамво ку ягонташ ручкаро қабидагӣ нестанд, вон ҳам пула додагӣ, вазифара варақ задагӣ. Раҳмонов уда пливатай ту ки чӣ. ва дар инҷа бародар гуфт ки чӣ кардан дар кора, чӣ мегӯяндаш, нола накунена, ҳамин номҳои чотки равон кунем. воқеан беҳтарин. айни ҳол ислоҳ ҳамин чизоро мехоҳад. ва бироед мардак вори гап занед, номҳоатон нароӣ кунед. мардум интизора ин ислоҳ кор кардесай, ба шумора бепул кор кардесайтон. дар ҷо меоин ягон дарди шуморо ягон кас қабул намекунад. задагӣ айтон Раҳмонов. ҳамин тоҷика қад Тоҷикистон задагиай. хоб инам яй устод. худо нигаҳбонтон боша. зиндаву саломат боша. агар иҷозат боша ҳамин Асадулло дар як
چی یگان کنیم؟ یا گپای سوالات تحقیر نکنی، یگان گپای عودی بزنی، یگان کسا تحقیر نه نکنی. تحقیر نمیکنیم. یه امامی هر چند چی هم باشه امو فرزند یا امو سرزمین استوید امی هست سوالا که او دیکش میکنیم امو میبرویم سوالش کن، بریم تموم. سوالش. السلام علیکم اسدالله سوزی تینجی. برای چی تأخیر کردی؟ سلام علیک سلام. برای چی خلاص تأخیر کردی مرا؟ خلاص خیلی تمام. بخشش برای چی تأخیر خیلی کردی؟ بخشش خلاص اگه بیا خیلی بس که اگه نه تیجا بخشش تکرار نیستی. سوال و خلاص جواب تمام. در سوالش کدام کن. قانون بین المللی کتاگی اکی ببرین در افراد تحقیق کنید ما. خلاص خب که تو بین الملل تو بین الملل ایجا میدونی اخی گفتی گپا در یک گوش که بلو سوال خلاص که جگی بخشش اولا مردا گوی گوش که مرا سوال یا سوال متم میبرم میرم سوال یکم چینه او دیا ای ماینا بخشش سوالش گوش که سوالش یک سوالش که برای گپ نه نگه دیگه. نکن پیشدار نکن نه یکم گپ نزن سوال تب که برات سوال اسدلو همی ایرو همی فرهنگی ملی که دختری توجیک برآمدن هم خیلی فوچیدش همون کی چنم دورا نیکلای باسکو فوچیدش برآمد بر رفته همی ایروی فرهنگی ملی من همه سوالا که من جواب ته من ببرم برم سوال جواب بگو ورا اونا خودش تو بخشش پرسید کو اونا خودش بخشش پرسید میشه و ینگم مبلسان بعد بخشش پرسان اجازت اسدالله خو امی فرهنگی ملی امی بولا مولیا دموکراتیا بکنم خیلی شابو مایدا خیلی سوالت کیسم یکون گپ گنده نکتم مثلا ینگم یک از بیا بلسش بعد بخشش پرسه قبول میکنی بخشش یا سوال این سوال جواب نداره خداحافظ خلاص نه خیلی چی باینه کی اسدلو گوش که برادر شیبا با نمال صورتگیری اجازت نیستای این فرهنگ توجیکی در نام درومدایه میبرومدای پوبلیچ نمی فچش اراتیچسکی کنسرت میشوه میبروه میروه خیلی همی ایروی تو دونی خدا همی ایروی مردکیه همی زنی تو پاسپورت داره در نمالش نه که میبروه میفچشه همی ایروی فرهنگ Bestak. Istodagi میدونه ترجمه توجیکی که چخالی کنسرت تابگو چخالی کنسرت اراتیچسکی دودشون همون بفوچش بچیه در بین مردم بفوچش ما مسلمانیم میچیه انامو توجیکیش بگو بهتر توجیکیش خیلی شهوانی من نه همون را ترجمه توجیکی که ترجمه کنسرت یعنی که بازمی شهوانی توجیکی بله همین در جواب بخیر همین زنی تو نمال نداره در پاسپورتش زنی تو در پاسپورتش نمال اجازت نیست درسته این نمیره دیدی استاد ما غلبه میکنیم انسان ما بریدیم یا تحقیر نمیکنی جنگ نمیکنیم خیلی لیتسو با لیتسو این همی ما مردم ببینیم که این همی جنگ ایتیلوتی های ما چه خیلی دوبونه غلبه میکنیم رحمانوف فن میکنه هر روز با چی میکنه جای کار میکشویه یک تایم کار نمیکنه بهتریناش دختر دوموداش میزنه میگیره و یکی برین هم جو نیست این جنگ ایتیلوتی های این هم جمعه بریم هم تاری میگیم تون این ابروی نگم تا مقامات مرحمت میدون ایدالی رای زنده و سلامت باشی استاد سلامت باشی فوهیت الذین خیک الله هدایت کنه شما یگان جواب نداره هیچ وقت مقابل حق گفته امام شافعی که همه وقت مقابل یگان عالم من پیروز شدم در مقابل یگان جاهل پیروز نشدم برای چی برای او را فایده نداره ولی حالا همه قدر رحمان و باطل که همین گپای عادی خطی یگان چیز دیگه همین گپای عادی خطی یا گفته گپا یعنی که چی نداره چی میگن یگان ارزش ندارن اینو به ارزشن
خیر خداوند عاقبت شب بخیر کنه. بیننده عزیز و گرامی، چند زنگ های واتساپی هم شد ولی افسوس که زنگ را یعنی که من نتونستیم در وقتی صحبتی برادرو بود زنگ های تلفنی زیاد بود. خوب بیننده عزیز و گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 48 لایک در اصلاح. بله سلام علیکم. الو خوب خوب اسدالله بگجو میدروی اینترنتی اسدالله بیچاره. اسدالله کجا میدروی دیگه هم گپ داری؟ شاگرد کجا شید؟ سوال شخص رو میفهمیده من چسبیست بود. هم سوال شگوف خوب فهمیدی چسبیده است بود. من برای آخی پیشود اینترنت اخشو کنه. کجا شید یک شاگردات؟ سوال کردت هم سوال معیم بود. برای چی گفتی گپو؟ در بعض میشوانی همون زنک اشتراک کرد. اگر یگان کسی اشتراک کنه گفتی گپو اجازت های بعد بخشش پرسایت میبخشیش سوال همی. همین کنسرت ها سالهای 2002 2003 نبود. همین 2003 2002 2005 نبود. مخاجی تا 2015 نبود. سالی یعنی که تولد شدگید گپ نزه همین حاضره شب بود تموم. اوس گپ نزه. اوس گپ نزه. همین حاضره شب بود تموم. ما وقتی زیاد ندارم در اون سالو نه کنسرت تماشا کردم اینا بگریخت. خدا جون تماس کنه خاص الله دیونه. تمام هدایتت کنه خشید بیان دیگه. خوب بیننده عزیز گرامی، همین بود انشاءالله که برنامه ما و امیدواریم که از این برنامه که تقدیم شد خوب برادرانی که داخل شدن صحبت کردن در گذاشتن لایک ها، برادرانی که اشتراک کردن الله برکتون تیاد سهم خودتون برای انجام کارها انشاءالله که انجام تیاد تا اینکه بتونیم کارهای بهتر و خوبتری را انشاءالله که با هم انجام بدیم و این وظیفه هر یک کدام ما و شماست در قضیه هایی که باید کار انجام دهیم. پس انشاءالله که اون چیزی که میتونیم انجام داده این باید انجام بدیم، ولی اون چیزی که از اختیار ما بیرون است دیگر اون با ما ارتباط ندارد. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. الله سبحانه و تعالی از نفس انسان هیچ چیزی را که بیرون است از چیش نمیتوند که اون یعنی که مکلف نمیکند به اون کار. پس در تاثیر کارهامون در عملهایی که انجام میدیم انشاءالله باید موفقیت خودمون انشاءالله که از اللهمون تمنا داشته باشیم و الله سبحانه و تعالی ما و شما را به اون چیزی که در اجرای عملهای خیر و نیکمون الله ما و شما را موفق و پیروز و مؤید گرداند. خب در آخر دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را به روزگار نیک و خوب برساند و الله همه این ظالمانی که در قدرت هستند و ملت و مردم را ظلم میکنند الله هر چی تیزتر و کیفر اعمالشون برساند. الله ما را در مبارزمون استوار و صادقانه در راه خودش نگه بدارد و از صفوف مبارزه هر افرادی که اونها مشکوک هستند و اونها کاری که بر علیه و بر چنانه که بر منافقا بر علیه رسول اکرم کار میکردند صف پاک و تازه همیشه به مقصد پیروزی و به هدفهای نیک نزدیک شدن هست انشاءالله. الله سبحانه و تعالی ما و شما رو با تمام مراد و مقصود نیکمون برساند و خداوند ما و شما را از جمله افرادی که اونها در رسیدن به حق و برای انجام کار
و برای آن چیزی که برای نیک احوالی ملت است. خداوند ما و شما را نصیب و روزی بگرداند. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.